آقا فرهادم اومد و سلام آقا فرهاد عزیز. سلام قربان، مخلصیم آقا رضای گل، استاد عزیز. قربان شما بزرگوارید. سلامت باشید. خب شبتون هم بخیر باشه. شب شما و شب همه بچه ها خوش در هر کجای این عالم که هست. خلاصه آقا فرهاد عزیز همونطور که گفتن از کردستان عراق هستن و اه، خلاصه ما افتخار داشتیم که از اونجا در خدمتشون باشیم ممنون. و تجربیات خیلی خوبی داشتن که حالا ایشالا ادامه میدیم با هم دیگه. امید خب آقا استاد. فرهاد قربون شما، ایشالا که خدا کمک کنه که مفید باشه و انشالله حداکثر استفاده رو دوستان و عزیزانی که ملاحظه میکنن ببرن. خب آقا فرهاد بفرمایید از هر جا که مایلید ادامه بدید. بحث برون فکنی بود، یعنی در مورد اون تجربه‌ای که اولین بار براتون اتفاق افتاده بود، یعنی شروعش اونجا بود که تو لایو قبلی در موردش صحبت کردیم و گفتیم که خلاصه یه دوتا موجودی اومدن و خب شما چون اولین تجربتون بود یه واکنش به قول معروف هیستریکی داشتید. بعدش چه اتفاقاتی افتاد؟ بعدش چطور مسیر ادامه پیدا کرد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت دوستان عزیز سلام عرض کنم. بریم سر اصل مطلب. بعد از اون خروج روح از بدن که حالا تشخیص میدم نزدیک به مرگ بوده، اینو مرگ و شوک بزرگی بود برای اولین بار یه هم چیزی ببین آدمی که عقیده نداشته باشه اینا خیلی رو تاثیر گذاشت، اما قضیه به اونجا ختم نشد. من دو سه روز تو حالت شوک بودم، یه دفعه دوباره اشتیاق زیادی شکل گرفت دوباره و همه تمرین‌ها رو با هم انجام میدادم. هرچی مثلا پرواز رو، ارتباط با ارواح، چشم سوم، همه رو در هم بر هم تمرین‌ها رو انجام میدادم. خب روزی یه چقدر تمرین تقریبا میکردین آقا فرهاد؟ حالا اون زمان خب هم حوصله داشتیم، جوان بودیم و تقریبا وقت بود 3 ساعت 4 ساعت تو بسیار عالی، بسیار عالی. خونه قدیمی خشتگری یه زیرزمین مخوف هم داشت. حالا اونم داستان خیلی داره. ما که اوایل شب جرئت نمی‌کردم فقط از جلوی درش رد بشم، اینقدر میترسیدم. یعنی نقطه ضعف من همین بود، از تاریکی میترسیدم اون زمان خیلی. خلاصه یه مدت گذاشت تمرین میکردم اینا. تمرین چی بود؟ بیشتر دراز میکشیدم به پشت و دست و اطراف و تو یکی از این تمرین زودتر چشم باز کردم دیدم دستم یه تقریبا 30 سانت از زمین بلند شده بدون اینکه من آگاه باشم روی این قضیه. تا نگاه به دستم کردم افتید دستم. چرا همچین حالتی پیش اومده؟ چند بار تکرار شده. حالا اون داستانش بعدش بهش میرسیم. این بس داشت تسخیر میشد، ما آگاه نبودیم. همزمان یه خوابایی در مورد خوابا کلا تغییر کرد بعد از اون برون فکنی. بیشتر خواب ارواح می‌دیدم، مثلا ارواح دوستان یا بستگان تو خواب می‌دیدمش. گاهی وقتا شبا یه حالت عجیبی میومد، فک و اینا قفل میکرد تو خود خواب اینا. حالا چه حالتی داشت نمیدونیم. خلاصه این اول بگیم بهتر باشه. نمیدونم 20 روز گذشت چقدر. من تو مدرسه اون زمان خب نماز میخوندیم، تو دوره اجباری بود، اگه نمیخوندیم ناظم اومد یه دست کتکمون هم میزد. اون زمان تو مدارس اجباری بود، همه باید مثلا این آستین کوتاه رو پوشیدم تو مدرسه. آنچنان نگاهم که انگار چند تا قتل انجام دادم. چطور در جمهوری اسلامی جرأت میکنی آستینت کوتاه باشه؟ البته کار نداریم. عجب. توی یکی از ما شبای هم هنوزم تابستون جرئت میکنیم تو بعضی از ویدیوهامون آستینامون کوتاه. بالاخره نمازخون نبودیم تا اینکه یه شب نیمه‌های شب تو اوج خواب یه دفعه صدایی شنیدم.
به اسم صدام کرد. صدا تقریبا زیاد نه خشن بود نه عادی. فرهاد تو چشمم باز نکردم ولی داشتم هوشیار می‌شدم، خواب سنگین. دوباره تکرار کرد اسممو، بار سوم یکم گفتم ها، بی‌ادبانه صحبت کردم. تو معلوم نیست چی هست، نصف شبی اومده حال ما رو بگیره. تمام. گفت بلند شو و نمازتو بخون. انگار یه چی یکی بیاد یه مشت بزنه تو فک ما، یه همچی. گفتم برو بابا، حوصله داری؟ نصف شبی کی بود همیشه نماز بخونه؟ برو خدا روزی جای دیگه حواله کنه. یه همچین بی احترامی متاسفانه کردیم تو اینا. تکرار کرد بلند شو نمازتو بخون. تو میدونی چی، الان ساعت فوقش 12 شب تا اذان صبح خیلی فاصله داری. برو چند ساعت دیگه بیا. گفت بار سوم گفت بلند میشی یا نه؟ گفتم نه. تا اینو گفت یه صدای مهیبی اومد از پشت سرم. حالا نمیدونم فقط من میشنیدم یا چه جوری بود. باور کنید 30 سال 40 سال از زمین بلند شدم از ترس وحشت. با سرعت رو به حیاط، هر دفعه میشد از اتاق خارج شدم رو به حیاط. ولی عجیبشون تا دستگیره داره باز کردم تو حیاط، مؤذن میگفت الله اکبر. از اون صبح بود. یعنی اون مسافت تا میادم رفتیم تو حیاط و یکم به فکر رفتیم. گفتیم از ایران نگفته این یارو هرکی هست شاید مأمور است از جانب خدا اینا. خب حالا که بلند شدیم خب میخونیم هرکی یارو بیخیال شو بره. یعنی هنوز اون عقیده رو نداشت. خلاصه چون تو مدرسه هم میخوندیم خب یاد گرفته بودیم. دو رکعت نماز ظهری خوندیم و تموم شد. گفتیم شاید بیخیال شده. شب بعد دوباره همون صدا. گفتم میدونی چیه؟ گفت بلند شو نماز. گفتم میدونی چیه، دیشبم ضد حال زدی نذاشتی بخوابیم. عزیز جان برو یکی دیگه رو اصلاح کن، بی خیال باش. یه رفت گفت بلند میشی یا نه؟ گفتم نه. چشما بسته ولی مغز میده. تا اینو گفتم یه لگد محکم تو شکم خوردی. یه دردی هم زیاد آنچنان نداشت ولی خیلی شوک شدم. دوباره از جا پریدیم و رو به حیاط. تا در باز کردیم دوباره مؤذن الله اکبر. ای بابا این چیز عادی نیست، برای این باید خیلی مهم باشه. خب دوباره شروع کردیم نماز دوم رو خونده اجباری باز. شب سوم همون صدا اومد دیگه، مقدمه نداد بلند میشه یا نه نماز بخونیم؟ گفتم نه. دوباره یه ضربه تو سینه‌ام خورد. این دفعه دوباره سراسیمه بلند شدیم فرار رو به حیاط و نمیدونم چرا همیشه میرفتم تو حیاط یکم فضا آزادتر اینا. دوباره الله اکبر از اون صبح همزمان یارو بیمه برای نماز صبح ما رو بیدار کن. خب دوباره نماز خوندیم. روز شب چهارم بلند شو نماز تو بخون. یکم فکر کردیم گفتیم دوباره یه لگد نوش جان خواهیم که آبچکاری خب بلند میشیم. من بر روی چشم بلند شدیم نماز رو خوندیم و شب پنجم همینطور اومد. ششم، هفتم، هشتم، نهم به محض گفته من مثل فنر از جا بلند می‌شدم. دیگه گفتیم کتک. خلاصه تا یک ماه ساعت هم کوک این. نمی‌کردین اصلا دیگه. نه اون زمان نبود این امکانات. میخوام بگم صحبت چند سال، 40 سال پیش یه ساعت این 40 سال زنگ‌دارای پیش. قدیم هم. 40 ساله صحبت، تقریبا چند 40 سالتون سال بود پیش. اون موقع؟ 17 18 سال باید بوده باشم. حالا دقیق مثلا نمیدونم. من متولد 51 میشم. حالا اگه حساب کنیم تقریبا 53 4 سالم هست. تقریبا نزدیکای حالا بگیم 38 سال 9 سال یا 40 سال. خلاصه آره من حالا یارو از ارواح بود از جن بود هرچی بود مأموریت داشت که ما رو از خواب بیدار کنه و که نماز خون باشه. خلاصه بعد از اون دیگه شروع کردیم تو روزم نمازا رو خوندیم و هرچند خیلی سنگین آدم بخواد شروع کنه انگار چند تن بار رو شونه هاش. حالا دو رکعت نماز بیشتر نیست ولی خب شیاطین هم میان دخالت میکنن نمیذارن. یه سنگینی عجیب به انسان میدن که این داره از دست میره ایداد همه بیاد. مثلا این رفیق ما بوده داره برمیگرده یه همچی هست. واقعیتش اینطوره. کل شیاطین شورش میکنن میبینن یکی داره از دست میره. خلاصه بعد از اون آروم آروم ما دیگه افتادیم تو مسیر. البته این نیست که ما بگیم فوری همه چیز عوض شد و نه.
کلا بخوایم نفس رو آرومش کنیم، رامش کنیم، یه چیزی در حدود 10 سال 15 سال با بالا طول میکشه که آروم آروم مثلا چیزای نفسی رو بتونیم کنترل کنیم دیگه. هر چی میخواد باشه، دروغ نگی، غیبت نکنی، نمیدونم فلان فلان، هر چی تو ذهنتون میرسه کارهای بعد. یه تقریبا گفتم 15 تا 20 نهایتش زمان میبره یه نفر کامل بشه، انسان کاملی بشه. آقا فراد البته عزیز، حالا جان میونه کلامتون شکر میبخشید، خواهش میکنم. شک دارید مثلا ممکنه که اون موجود از تاریکی بوده باشه؟ چون مثلا ممکنه این ابهام برای ذهن خیلیا باشه که موجودات نورانی مثلا اجبار نمیکنن یا روش‌های مثلا شاید مثلا خیلی خشن استفاده نکنن. و حالا مثلا تجربه‌ای که خود من داشتم این بود که خیلی نرم و آرام مثلا بیدار میکردن. و حالا اگر هم بخوای مثلا بیدار میکنن، اینجوری نیستش که مثلا خیلی شدید و خشن باشه. شما خودتون حستون چی بود؟ و حالا اگر مثلا دلیلی دارید که فکر میکنید که اون موجودات مثلا به نیت فریب شما یا خلاصه یه جوری مثلا فیلم بازی کردنشون نبوده، چیا هست اینا رو بگید. نه اون زمان نباید اینطور باشه، چون من خودم به قول معروف هزاران درجه زیر صفر بودم. یعنی خیلی آها، شهر بودیم به ببین قول آره معروف، درست. نفتمون اینا هیچ دلیل نمیدم بیان با هم حالا فریب بدن دیگه، چیزی نداشتن که فریب بخوریم. حالا چون میگم که خیلی نفس خیلی سطحش خوبه. داشتیم، و ببینید این نکته فوتبالی مهمیه. میزدم، چون موضوعی دیگه هم درسته بود درست. بعدا میرسیم بهش. میزدم منو، باید آدم باشی، به زورم که شده باید فرهاد آدم باشه، یه همچین حالتی بود. حالا بریم سر وقت ارتباط به ارواح. اون شب داشتیم، حالا شب وحشتناکتر. مثلا کنید اون تقریبا حالا بگیم 18 19 بگیم 20 18 تا 20 سالم بود اونا. ما خیلی علاقه داشتیم به ارتباط به ارواح. کتاباش حقیقتا تو زمین ارتباط به ارواح خیلی کتاب خونده بودم، هنوزم تو ذهنم هست. 10 تا 15 تا کتاب بود، انسان رو از نجاست تا کرانه‌های عالم اسیری، گفتگو با مردگان. یه سررشته داشتیم چجوری میشه. یکی از همسایه‌های داداشم اینا شنیده بودم که ارتباط میگیره با ارواح. ما مشتاق بالاخره با آشنایی یکی دو نفر یه شب اصل مهمونش بود. ما اون که گفتیم قبلا تمرین داشتیم با دوستان می‌نشستیم، ولی مهم. چیزی درست نمی‌شد. از این هدفی می‌نشستیم به حساب جلسه احضار، ولی هیچ حالتی علائمی نداشت. اون میشستین مثلا احضار روح میخواستیم بکنیم؟ بله بله بله. اون سه تا درست دوستی درست. که با هم بودیم خب میدونید گفتم. که این کار اشتباهه کلا. حالا الان دیگه فکر کنم بدونید درسته. بله اون موقع فکر می‌کردم بله خیلی کار خیلی خطرناکی هست. حالا پیشنهاد میدم به هیچ عنوان که بله. هیچ کس این کار انجام نده. میگم اونجا ما با خام بودیم. خلاصه آره بعد ما اینا رو بگیم، چون یه سری عزیزان ممکنه مثلا حالا کم تجربه تر باشن یا یه سری حالا مطالب رو ندونن. الان فکر کنم تجربه مثلا ما داریم تو کانال مثلا دروازه نور میگیم مثلا رو، الان فکر کنم مثلا کار خوبیه. نه اصلا این کار به هیچ عنوان مناسبی نیست و الان هیچ موجود نورانی دوستان از این طریق با شما ارتباط نمیگیره. یعنی محال ممکنه که یه موجود نورانی اینجوری با شما ارتباط بگیره. میفرمودین ببخشید میون کلامتون. حالا شما البته خودتون بگید دیگه، من مجبور میشم اینا رو هم نگم. خوبه، آره ولی داستانی که بشنون کسی دیگه جرئت نمیکنه بره دنبال احضار. حالا خودت آدم این تفریحی ورش میشه. هم هست. بله. آره از این ورش خلاصه هم هست دوستان. حالا کسایی که خیلی فکر میکنن ما تجربه هیجان انگیزی، حالا گوش کنن. رفتیم خونه این آقا و مراسم اینطوری بود، یه دفتر و یه قلم دستش بود. اون گفت آره ما یه فاتحه میخونیم برای حضور حالا هر روحی که اومد. ارتباط چجوریه؟ روح میاد دست منو قبضه میکنه و اون مینویسه. من دخالتی نمیدونم تو نوشتن مثلا. خلاصه فاتحه خوندیم و منتظر شدیم. چند لحظه بعد حالت یارو تغییر کرد، چهرهش تقریبا برافروخته بگیم شد اینا، تنگ نفس و دستش حالت عجیبی حرکت میکرد.
نوار قلب همه شاید دیده باشن، خطوط زیگزاگ میزنن. یه همچین حالتی مینوشت اولش. بعد خود یارو این حالتشون گفت آیا روحی در این مکان حضور داره؟ نوشت بله. خب به انجام کار خاصی اومدید اینجا؟ بله. آیا شما زن هستی یا مرد؟ خانم. خب چه کاری داری اینجا؟ حالا این مهم بود. گفت من از طرف محمد برای فرهاد و دوستانش پیام میدادم. این یارو اصلا خبر نداشت که مثلا ما همچی کاری انجام میدیم. اینا تعجب کردم، گفتم آخرین پیامشون محمد به زودی با شما ارتباط برقرار خواهد کرد. این پیام اون آخرین پیام بود. پس محمد قراره با ما ارتباط برقرار. یکی از چیزا این خیلی مهمه، یکی از چیزایی که ما احتیاج داریم برای پرواز رو، هر حالت ماورایی که بخوایم با ماورا دسترسی پیدا کنیم اینه. حالا تو برای ما غیر مستقیم پیش اومد یه تمرکز فوق العاده قوی. ما لحظه ای از فکرمون بیرون نمیرد. این ارتباط مگه میشه آدم با روح ارتباط برقرار کنه؟ مگه داریم هم چیزی اینقدر قوی بود دیگه حواسم نمود مثلا این ور چه اتفاقی میفته یا نه. یعنی 100% ما تو فکر ارتباط با ارواح. حالا شب رفتیم خونه و یادم میاد پنجره ها بسته بود و تقریبا هوا داشت سرد میشد و اینا، پنجره ها میبست. رو مبل نشستم و گفتم تمرین کنم مدیتیشن، ولی فکرم چه ارتباط. چشم بستیم و چند دقیقه توش نگذشت دستم حالتش دوباره از دست نور اومده بود بالا. دستم آوردم پایین و یکم یه استرس کوچیک، چون ماهیچه‌های دستم شروع کرده بود حرکت کردن. یعنی انگار یه دستگاه ویبره توش باشه. تو این قسمت بازو حرکت عجیبی حس می‌کردیم. گفتیم شاید مال خستگی، یکم ماساژ دادیم و بیخیال و دوباره بلند شدیم یه دوری زدم، دوباره اومدم رو مبل، دوباره تمرین برای خروج روح هم. اما چشماتون روز بعد نبینه دست دوباره بلند شد و آروم حرکت میکرد. یه همچی حالت تو نگه دست خودم داشتم، دست بی اختیار خودت حرکت کنه چیز وحشتناک میشه. یه دفعه جمع شد این دست که ربات و گوشت و ماهیچه اینا همه سر عجیبی میکرد، انگار یه چیزی بخواد خورد بشه. یه نیروی میخوام بهت بگم 50 نفر از دو طرف دستم به هم فشار دادن، یه همچین فشاری ما. یه نعره کوچولو کشیدیم چون گفتیم کسی از خواب بیدار نشه. یه همچین. دوباره گفتم بابا بی خیال، من اصلا نمیخوام پرواز رو انجام بدم، نه ارتباط هیچی، خداحافظ. خودی دوشکو انداختیم پترول رو سر کشیدیم. اما جلوترش بگم اینا یه هوای گرم مرتب میومد دورا، یه توده هوای گرم میگیم، با اینکه بخاری روشن نبود هیچ نبود، بادم از پنجره اینا میومد، یه حالت تنگ نفسی هم بهم دست میداد اون توده هوای گرم که بعدش اون فشار اومد و رفتیم زیر دوشه، زیر پتو. دوباره چند لحظه نگذشت اون توده هوای گرم دوباره اومد، ای داد و بیداد. این دفعه دست تسخیر شد و با تمام سرعت به اطراف حرکت. اصلا نمیشه تصورم کرد این حالا دست 100% در اختیار خودت نباشه و همه طرف حرکت کنه. یه قدرت عجیبی هم داشت. مثلا با این دست میخواستم کنترل کنم به هیچ عنوان نمیشه. تقریبا ساعت 11 شب بود، یعنی نیم ساعتی به این بدبختی گذشت. دوباره میخوام بگم این حالت پیش اومد، دست یکی رو بتابونید برای اینکه دستم کنده نشه یا خورد نشه. مجبور بودم باش بقطم. خیلی ها مجبور بودم تو اتاق شب اگه که ما نمیدیم دیونه شده چرا چیکار کنم. دستتون تسخیر شده بود در واقع، اصلا دستتون رفته بود تو کنترل اون موجود. گاهی هم پشتکم میزدم نصف شب یکی رو بینی داره پشتک. خیلی وحشتناکه. حالا الان ما میخندیم، حالا دارم میخندم، واقعا آره خیلی بد بود. خیلی یه 2 ساعت همینطور خیلی گذشت. وحشتناکه. 2 ساعت بعد گذشت. کسایی که عاشق احضارن اینا رو گوش کنن، ارتباط بگیرن خدا نکنه. حالا اینم داریم همه چیز
هیچ چیزی رو نمیشه حساب کتاب کرد مگر اینکه استاد قوی بالا سرت باشه نذاره نیروها بیان یه همچین بساط سر آدم در بیاره. بدون استاد خیلی سخت میشه. خلاصه یه بعد لحظه فکر آخه کنم پرسید آقا کرد. فراد این هم هست، یعنی مثلا شما استاد قوی هم داشته باشی باید روشت هم درست باشه، اصلا این روش کلا اشتباهه. 100% یعنی ما مثلا هنوز احضار رو کلا، یعنی کسی که مثلا میخواد با موجودات نورانی ارتباط بگیره خب باید یه در واقع یه خاصیت بر اونا داشته باشه، باید خودش هم از جنس نور باشه، نه اینکه فقط صرف هیجان. اونا بیکار که نیستن که همجوری بیان سمت طرف. بعد ما هنوز موجودات نورانی اینا حصارهای الهی دارن، با احضار و با اینجور موارد اصلا نمیتونن، اصلا کسی نمیتونه اینا رو جذب بکنه. باید خود اون موجود به قول معروف نور باشه که بتونه اینا رو جذب بکنه و موارد دیگه. ما فقط بچه پاسداری تو هم کامنت ها نکرده بفرمایید بودیم. که صدا و تصویر خوب هستش که ما داریم صحبت میکنیم، نکنه صدا و تصویر مشکل داشته باشه. اینو بی زحمت تو کامنت ها بفرمایید که ادامه بدیم اگر صدا و تصویر خوبه. نه باید خوب باشه، الان قطع و وصلی نداره. خب آقا فراد، خانم امیرزاده این سوال پرسیدن که از مسیرتون راضی هستید مثلا از این، حالا ببخشید میونه کلامتون هم میشه، فقط داستان از دستتون در نره، یه همچین سوالی هم پرسیدن. فقط دوستان بذارید آقا فراد تعریف کنه، آخر سر بخش سوالاتو میذاریم که هر سوالی کسی داره اون موقع بپرسین. فقط همین سوالو خیلی کوتاه جواب بدید که راضی هستین یا نه. 100%. هرچند خیلی سخت گذشت اوایل ولی آخرش خوب بود. آخرش خیلی خوبه. الان راضی هستم. خدا خلاصه رو شکر. ادامه اون ادامه بدید زمان آقا فراد. ما پاکسازی هم کار نکرده بودیم، پاکسازی نفس میخواد فلان. این موقع نیروهای منفی جذب میشه. حالا میدونم چه جوریه ولی اون زمان خبر نداشتیم دیگه. خلاصه فوری به ذهنم رسید یه قلم و دفتر بیارم این چیه، شاید اون باشه، اون ارتباطه باشه. رفتیم حرکت تا این فکر ذهنم رسید دستم آروم شد. رفتیم یه قلم و کاغذ آوردیم یه دفتر من فکر کنم 100 برگم بود، نو یه مدادم داشتیم. آقا شروع کرد خط خطی کردن دفتر. من با این دست ورق می‌زدم این مینوشت. هیچی هم مشخص نبود. دست با سرعت بسیار زیادی حرکت می‌کرد می‌رفت تا بعد میومد اول شد. فکر کنم نصف دفتر رو همینطور خط خطی کردم جلو. نمیدونم ساعت 2 نصف شب بود اینا حروف الفبا ظاهر شد توش. خیلی عجیبه. مثلا اول از معلم دست اون دانش آموز میگیره مینویسه اینا. فکر کردم یه همچین حالتی هست. نوشت من فلانی هستم، من محمد هستم. خودکار رو دور انداختیم. خب خیلی با هم دوست بودیم. این شخص که فوت کرد من پسر خوب دهن ما رو سرویس کردی، خب از اول میگفتی. تا این حرف زدم به مزاجش خوش میومد. یه فشار اومد باور کن نیم متر عقب پرتم کرد تو دیوار خوردم. یعنی امتون نشستم 4 تا نون یه متر بیشتر تو دیوار خوردم. گفتم نه این بابا شوخی سرش نمیشه. پسر خوب مشکلت چیه بگو من اگه بتونم حل. نوشت خیرات. حالا چند ساعت آبسه نیمه شب شد. پسر خوب سه شب و کجا برم خیرات برای تو بکنم؟ آسپاس هم هستم خوبی هم نیست در بسات چیکار کنم؟ گفت برام فاتحه بخون. گفتم تاثیر داره؟ گفت بله بخون. ما گفتیم برای که مزاحمتش کم باشه شروع کردیم سوره قل هوالله احد فاتحه شروع کردیم خوندن. وقتی میخوندم دیگه فشاری نبود. یه نفس راحت کشیدیم و دیگه یادم نمیاد تو فاتحه خوندن اینا. صبح که بلند شدم وسط اتاق افتیده بودم ساعت 8:30 صبح، یعنی بیهوش شده بودم انقدر خسته بودم اینا. صبح بلند شدیم و هم خوشحال که تونستیم بالاخره با روح تماس بگیریم، هم بسیار میترسیدم که نکنه برم بیرون دستم حرکت بکنه و دقیقا همینم میشد. و محضی که به این دوستمون فکر میکردیم محمد یه سره دستم شروع کرد حرکت، دستم داشتم تو کیسه شلوار اینا. خلاصه رفتیم پیش بچه‌ها گفتیم آره دیشب یه همچین اتفاقی افتاده. بعد از اون 2 ماه وقتمون رو روی این کار گذاشتیم. هر شب جوانای محل رو جمع می‌کردیم اما ما ارتباط می‌زنیم. هر کی قبول نداره بیاد ما ارتباط.
حالا میخندم به این کارا، دلیل نداره به یکی اثبات کنید که هست یا نیست. ولی تو اینا یه نفر آدم شد، یه نفر تو اینا مثلا شاید صدها نفر میومدن، یه نفر راه پیدا کرد، همون یه دیدن و ما که رفتیم از اون حالت منفیگری تبدیل به مثبت شد و حالا فوت کرده، خدا رحمتش کنه اون سید. یعنی از زیر صفر اومد خدا بالا رحمتش که تو کوچه محلشون گفتن شیخ سید فلانی. اگر نه هم دوست من بود ولی تغییر عجیبی کرد، خدا رحمتش کنه. همین چند وقت پیشم با خوابی که از دوستان اومده بود یه نقصی داشتم، میگفت فرهاد بگو حواسش رو جمع کنه، مثلا بعد از 30 سال یا پیامی برای ما داده مثلا از فوتش. اینطوری هست. یه دفعه هم یه دیست دستش بود، چند تا سیخ کباب و گوجه اینا هدیه برای ما آورده بالا تو الان مثلا. خدا رحمتش کنه. خدا خلاصه رحمتش میکنم. این ارتباط گذشت ولی جالب بود. مثلا اگه اون زمان موبایل اینا می بود تصویرهای جالبی میشد گرفت. مثلا چیکار میکردم؟ میرفتم بیرون از اتاق، گفتم دست روی یه چیزی بذارید، من میام مثلا روح میاد اونیسه شما چی انتخاب کرد. خب یه سری رفتیم بیرون و اومدم دستم یه خطوط عجیب غریبی نقش کرد، دیدم همه زدن زیر خنده. گفتم چیه موضوع؟ اشتباه بود؟ گفتن نه، این پروانه هست با پلاستیک اینا درست میکنن، یه گوشه گذاشته بودیم و ما اینو انتخاب کردیم، نقاشی هم کشیده تقریبا شبیه به اینه، باز درست گفت. حالا این که میگم خیلی عجیب بود. یه روز نشسته بودیم، چند نفر بودیم، یه صندوقچه چوبی تو زیر زمین بود، در صندوقچه تقریبا 30 سانت بلند میشد میافتید پایین. 5 6 بار اینطور تکرار شد. همه نگاه میکردن و وحشت کرده بودن. ما تو عادی نشسته بودیم ولی 7 8 بار تکرار شد. صندوقچه چوبی بدون که دست بذاری یا چی بلند میشد میافتید پایین. یا صداهای یه قسمتی داره تو ارتباط به هوا، حالت مرس داره. مثلا حالا روح میگی اگر جواب مثبت بود مثلا 3 ضربه ایجاد کن، جواب خیر 2 ضربه. مثلا نیم ساعت اینطوری با جواب میده با 3 ضربه، مثلا جواب مثبت یا خیر. نیم ساعت باش سوال جواب میکرد. ببینین تو اگه اون زمان موبایلی تصویر برداری می بود جالب میشد. خب این از ارتباط به ارواح. انشالله که کسی به ذهنش نرسه اینطور بره توی این مسیر. البته بکنم یه لحظه آقا قطع شد. فراد یا تصویرتون قطع شد. الان درست شد. الان فکر میکنم درست شده. بله آه. بله. آره اه. واقعا امیدوارم که کسی خلاصه یه همچین هوسی نکنه که یه همچین تجربه‌ای داشته باشه و متاسفانه کسی این تجربه رو میکنه باید یه پاکسازی خیلی عمیقی بعدش انجام بده دوستان. و حتما. اینجوری نیست که شما یه سری تجربیات رو میکنید، یه تجربه کردی و خداحافظ. ادامه میدادین آقا فراد، میفرمودین. من یه مثال بزنم. اصلا خانومام خیلی علاقه دارم به این مسیر، پیشنهاد میکنم به هیچ اونن اصلا مدیتیشن هم کار نکنه، چون نیروهای منفی واقعا میان و مگن که شیردل باشه. هستن بعضیا از 100 تا مردم مرتر هستن خانوما، ولی خب اونا ترس واقعا من داشتم، نمونهشو داشتم. رو یارو نمیذاره ازدواج کنم، الان 5 سال گذشته میبینمشم هر شب بالا سر من. گفتم الکی ببین آقا میگه فراد، حتما. شما چون یه مسیر میون کلامتون یه مسیر اشتباه رفتید ناخودآگاه، این ترسا و این مشکلات پیش می اومد، حالا چه زود چه دیر به قول معروف پیش می اومد. و اگر انسان توی مسیر رشد روحی خودش درست پیش بره، تمرینات خوبی داشته باشه، پاکسازی ها رو در کنارش داشته باشه، با نیروهای تاریکی کاری نداشته باشه، نمیدونم احضار یا اینجور موارد دیگه که بیشتر برای کنجکاوی های اون فرده، اینا رو انجام نده و یه مسیر خوبی رو پیش بره، هیچ فرقی نمیکنه مرد باشه یا زن باشه، تجربه های خوب و آرام و کنترل شده خواهد داشت. و آقا فراد عزیز، به هر حال دارن تجربیات و نظرات خودشونو میگن. بفرمایید. بله بله. اینو میگفتم
این چند نمونهشو داشتیم. یارو اومد فکر کنم 3 سال پیش بود، گفت من میخوام با روح مامانم صحبت کنم. گفتم بی خیال شو، اصلا بهش فکرم نکن، گوش به حرف ما نده. گفتم لااقل میخوای این کارو بکنی، خواب آگاهانه تمرین کن، اون ضرری نداره. شما تو خواب ذهنت هوشیار میشه، کم کم دعوت میکنی، اگه اجازه دادن ارواح میتونی ببینیش. ولی این خیلی خطرناکه، تو نمیدونی کی پشت قضیه است، دیده نمیشه. شاید یه غیر ارگانیک باشه، ما رو دست بندازه مثلا. هر چی پیشنهاد دادیم قبول نکرد. بعد از 1 سال گفت دارم دیوونه میشم، چیکار کنم؟ گفتم حال دیگه نمیشه هیچ کاریش کرد. بازم میگم خیلی حواستون جمع باشه، مخصوصا خانوما. این مسائل هست، چون ما چه ارتباط بگیریم چه پرواز بکنیم، ما نمی‌دونیم بعدش چی اتفاق میفته. همیشه قرار نیست ما جنگل و گل و گلزار ببینیم. یه وقتا هم یه منظره بله می‌بینیم اصلا بله نمیتونیم هضمش کنیم این مسیر رو. باید برای همه چیز آمادگی داشته باشیم، برای همه چیز. بله. خلاصه و انسانی که تو مسیر رشد روحی آقا فراد اون آمادگی رو هم پیدا میکنه، تا یه آدمی که فقط از سر کنجکاوی و هیجانات و اینجور مسائل میره سمت این چیزا، اون آدم 100% خیلی بیشتر اذیت میشه. اون آدم عادی هم شاید یه ذره اذیت بشه، ولی خب کنترل شده است و چیز حادی نیست که مثلا طرف به زندگیش آسیبی برسه. فقط یه تجربه‌ای که شاید مثلا هیجان انگیز باشه، شاید یه خورده یه سری چیزاشو ندونه، شاید نیاز به یک کمک حالی باشه. ولی وقتی که شما از سر هیجانات، از سر مثلا تفریح و نمیدونم با دوست و رفیق و اینجور مسائل وارد یک سری وادی‌ها بشید که نیاز به حصارها داره، نیاز به کنترل‌ها داره، نیاز به معنویات داره، نیاز به چاکراهای قدرتمند داره، خب شما ناخودآگاه اذیت میشید. چرا؟ چون شما آماده اون مسیر نیستید. الان قطعا من میدونم آقا فرهاد یا مثلا حتی خود من، حالا تعریف نیست دوستان، یه واقعیته. خیلی از دوستان دیگه که حتی تو این پیج هستن، خیلی از دوستان دیگه که من باشون صحبت میکنم یا دوستانم هستن، خیلی از کسایی که هستن خودتون این تجربه رو دارید که مثلا با شیاطین برخورد کنید، با نیروی تاریکی برخورد بکنید، ولی دیگه براتون ترسناک نیستن. چرا؟ چون اون قدرت روحی، اون ایمان، اون توکل دیگه قوی شده، دیگه میچربه، دیگه از سر نمیدونم هیجان و بازی و تفریح و به رفیقم فلان رو ثابت کنم دیگه نیست. دیگه اگه الان 100 تا شیطان هم به شما حمله بکنن، شما همین که یاد خدا میافتید، اون قدرت درونیت، اون قدرت روحیت به همه اونا میچربه و شیطان به انسان قدرتی نداره دوستان. دیگه ته شیاطینن دیگه، جن و اینا که هیچی. و روح ما بسیار بسیار قدرتمندتر از شیاطین یا نیروهای تاریکیه و نیروهای نور هم هستن دوستان. شما وقتی انسان خوبی باشید، شما وقتی که تو مسیر نور باشید، شما وقتی که با یاد خداوند، یعنی بخواید که در نهایت به خداوند برسید، بخواید رشد بکنید، نیروهای نور هم به کمک شما میاد. وقتی عرصه تنگ بشه، خدا شاهده، خدا شاهد، برای خود من بارها شده که وقتی مثلا عرصه تنگ میشد میومدن کمک، میذاشتن انگار خودت یه سری چیزا رو تست بکنی. قطعا شما فکر می‌کنم آقا فراد همچین تجربه‌ای داشته باشید. حالا بفرمایید. بهش میرسیم اینا. این اواخر آره کمک عجیبی میرسید، مثلا موقعی که شیاطین محاصرم کرده بودن همه طرف بیان بزنن، یه دفعه مثلا توی میدونگاهی بود، حالا بعدا تعریف کنم کامل. درسته درست. همون ادامه همون داستانتون بفرمایید. من فقط مجبور میشم بعضی موقع یه سری درست. دیالوگایی رو بگم، خلاصه عذرخواهی میکنم از شما همه دوستان، بخوام که خدای نکره ذهنیت اشتباهی هم پیش نیاد. هرچند من اول لایو گفتم دوستان عزیزانی که من دعوت میکنم، هر کسی دوستان تجربیات خودش رو داره، مسیر خودش رو داره، شاید با یک سری استانداردهای علمی که خیلی تجربه شده باشه یا خیلی بین عرفای دیگه، بین سالکای دیگه، بین تجربه‌گرای دیگه باشه، شاید مثلا متفاوت باشه. چرا؟ چون اون آدم مسیرش متفاوته. متوجهید؟ ادامه میدید آقا فراد عزیز، میفرمودین. اینم بگم تجربه هیچ کس بگیم هرگز این مشابه نیست. تجربه که من انجام بدم چند بله میلیون بله آدم همه با هم فرق میکنه. هر کسی به اعمال و رفتار و کردار و فهم و اینا برمیگرده. یارو چه کارآمده، چه فکری داره تو مغزش، اون چیزا رو میبینه. همونطور که مثلا اون دنیا همه اینا تجزیه و تحلیل میشه، اون شخص مثلا مال هم تو جایگاهی میره، هم تو جایگاهی طبق اعمال و کردار و رفتار. حالا بگذاریم تو اون زمان این خوابای آموزشی هم داشتیم، درسته چیزای بعد میدادن. خب اولین چیز این که باید نماز بخونیم، توحید. اینو
عبادت خداوند. بعد یه مدت یه شب یه خواب اونم عجیب بود اینا، توی منطقه خرابه‌ای بود یا باغ ویران شده، من ایستاده بودم چند تا موجود اصلا لباسای فضایی پوشیده بودن با هم می‌جنگیدن با اسلحه لیزری اون زمان. بعد من فقط نظاره‌گر بودم، یه گوشم بودم که منو نبینن. یکی اینا اومد سر وقت ما پا و فرار گذاشتیم وارد یه اتاق شدیم، متاسفانه بن‌بست بود. یارو اومد یه هیکل عجیبی داشت، اینا این کلاه و اینا رو برداشت، این یه انسانه ولی با اون لباس هیچی مشخص نبود، لباس فضایی بود. یه دفعه به ما حمله کرد، اومد رو سینه ما رو اینجا رو فشار داد و خواست خفه‌مون کنه، داد و بیداد. گفت تو که از مرگ نمی‌ترسی؟ تا اینو گفتم نه. تا گفتم نه دستش شل شد، آروم بلند شد، گفت چرا نمی‌ترسی؟ همین اون مدت قشنگ یادمه، گفتم چون تا حالا 18 بار مرگ رو تجربه کردم، مثلا برون فاکنیا اینا تو ذهنم بود. تا اینو گفتم، گفت احسنت، اگر میخوای توی مسیر بیای هرگز نباید مردن و ترسی. تا یه خواب اینطوری این پیامو میداد مثلا. چون خیلی هم عالی. برون فاکنیا اون زمان بیشتر میگفتم جنبه از جسم خارج میشدم. بعد یادم نمیاد خیلیش اینطوری بود، مثلا یا میرفتم تو حیاط و تو آسمون یه پرواز کوچولو، دیگه چیزی یادم نمیاد. چون اون تمرکز رو نداشتم، چون تمرکز خیلی قوی میخواد تو اون حالت بمونی. شما پرواز میکنی ولی بعد تبدیل به یه خواب میشه و تمام میشه. یا طرف خواب میبینه تمرکزش قویه، میبینه میره آسمون پرواز میکنه. تمرکز بر حرف اول بزنه، هر کسی میخواد بیاد توی مسیر تمرکز خیلی خیلی قوی میکنه. خلاصه تو اون دوره چیز دیگه مهمه. خب ما این چند تا این نکته برام پیش اومد، یه 5 6 ماه گذشته بود. گفتم پس من آدم خوبی شدم تو این شهر. یه این اولین چالش هست. خب بچه‌ها می‌آمدن احساس مثلا تکبر خودپسندی و غرور تکبر معنوی. احسن تکبر میاد سر وقت دادن. خب دوستان بله، می‌آمدن آدم متاسفانه آره راه که حتما آب میفته. فراد آب فراد از شیخ‌های بزرگ و نمیدونم چی و دروغ و مردم دور هم خب باور گفتم بابا این شرط و پرتا نگه، ما هیچ کاریم اصلا، ما رو چش با آدم خوبم نیستیم نه. بالا یکی بود متاسفانه میرفت فقط تعریف میکرد و الکی دروغ و اینا میگه این چقدر کرامات داره نمیدونم چی داره. گفتم نگو این چیزا رو، ما که عددی نیستیم. ولی چرا تکبر تاثیر گذاشت؟ چرا بعضی وقتا آدم یه حرفایی میزنه، موقعی که با خداوند حرف میزنی آدم خیلی باید حواسش جمع باشه. بعضی وقتا حرفی میزنی فوری به ثابت میکنه تو هیچی نیستی. اون روزم چی شد موضوع گفتم خدایا آدم من بهتر از منی هم توی شهر پیدا میشه یه همچین صحبتی. این ذهنیت بنا بر خدا واقعا. ذهنیت چجوری هستش؟ نمیدونم اون شب بود یا شب بعد. خواب دیدم اومدم تو حیاط، نگاه بالا کردیم دیدیم یه فرش تو آسمونه، یه فرش مثلا 12 متری. این فرش اون بالا چیکار میکنه؟ خلاص ما با یه جهش پریدیم بالا، حالا 100 متر 200 متر رفتیم روی فرش، نگاه کردیم خشکم زمات هم زد. حالا اسمش دقیقه یادم نیست. این مثلا میگیم این حسین همسایه 2 تا کوچه اونورتر اینجا چیکار میکنه؟ اتفاقا یه چیز باحالی هم بود. آب قرآن گذاشته بود، قرآن وسط یه سماور زغالی هم اینور گذاشته بود، یه چای هم که داشت جوش بود بغلش گذاشته بود، ولی انگار منو نمیبینه، ولی اون مشغول قرآن خوندن بود. چون روح چای خور بودن. حالا این چرا؟ این بنده بله. خدا پسر خوبی بود، یه مادر پیر داشت، یه برادرش هم تقریبا بگیم دیوونه بود. علاوه بر اون زن و بچه اینا رو هم داشت و خرج زندگی رو میگفت، مسئولیت اینا رو هم به عهده داشت، میرفت کارگری. یه لحظه الهام اومد که این بغلت تو متوجه نشدی، خیلی از تو بهتر، اصلا تو هیچی نیستی. تا این فکر مغزم خطور کردم زیر پا من فرشه سود شد و با سرعت اومدیم پایین رو زمین.
دوباره یه جهش، دوباره لبه فرش رو گرفتم با زور خودم رو کشوندم بالا. دوباره نگاهش کردیم، اون خیلی عادی نشسته بود، ولی بالای ما سوس بود. دوباره افتیدیم، چند بار دیگه رفتیم دوباره افتیدیم. از خواب بیدار شدیم و گفتیم خدایا شرمنده دیگه تکرار نمیشه. مثلا برای تکبر 5 6 تا خواب اینطوری دیدم. مثلا آدم دوستان باید خیلی حواسشون جمع باشه، خواه‌ناخواه این تکبر میاد تو سراغ حق، چون خصوصا شیطان مثلا فقط خدا یه از سری خیلی عنایات که به اون آدم میکنه، اون انسان خیلی مهمه که دچار غرور معنوی نشه، دچار خود برتربینی نشه دیگه. بالا بعضی دیگه شروع میکنن به بقیه گیر دادن، این چرا نمیدونم حجابش اینجوریه، این چرا نماز نمیخونه، من که از همه بهترم، مثلا خدا به من این لطفا رو کرده، من که اینقدر رویاگردم، نمیدونم من که اینقدر چشمم بازه، نمیدونم برون فکنی دارم، من پس خیلی آدم بهتری هستم. در صورتی که اینا همش لطف خداه. شما اگر اون عنایت خدا، اون لطف خدا، اون حفاظت‌های معنوی از روی شما برداشته بشه، شما معلوم نیست اصلا چه اتفاقاتی تو مسیر زندگی تجربه بکنید. و خیلی مهمه انسان اگر نیتش رو خالص نگه داره و خود خدا رو بخواد، خالصانه پیش بره، این کمک میشه بهش که از این غرورا محفوظ بمونه. می‌فرمودین. خود یه خواب دیگه هم شیطان. تعریف کنید مثلا در مورد این غرور معنوی دیگه، مثلا چه تجربه‌ای داشتید؟ الان تو ذهنم میاد، حالا داشتم فکر می‌کردم ببینم، چون 3 تا 4 تا خواب اینطوری دیدم مربوط به تکبر، ولی اینو توضیح بدیم. تو مرحله بگیم رهرو یا سالک که میخواد وارد مسیر بشه، اولین سدی که جلوشه ترس هستش. یعنی بگیم 70-80% ملت جا میزنن تو مرحله ترس، بی خیال این مسیر میشه. اون میترسه، به هر دلیل یه پرواز رو میکنه، یه موجود عجیب میبینه، جا میزنه برمیگرده. ترس که پشت سر گذاشتی، خب خیلی چیزا میبینی، اینا آگاهی پیدا میکنی، یکم فکر میکنی همه چیز فهمیدی، در صورتی که حالا تازه اصرار زده شده. شیطان اینجا خیلی داره خفت میکنه، اون کله گنده ها رو هم خفت میکنه، اونا که خیلی به خودشون مینازن، اونایی که مثلا هست واقعا از تکبر. مثلا خیلی از روحانیات پیش خودمون، روحانی سنی رو میگیم، حالا ایرانی ها بهشون بر نخوره، میری یک پوزی میده، یه شکم اینقدر، حالا حرفم میزنم ما اینطور پیسال و ویلا و اونهای بزرگ، یارو هم گشنگی میبره. یعنی خب اصلا خود شیطان داره تکونش میده، چون خیلی از این موارد ما داریم یارو تو هیچ شکست نخورده، ولی متکبره، بدونی که خودش هم بدونه افتیده تو مسیر شیطان. اینو خواستم بگم که همه حواسشون جمع باشه. آقا انسان هیچی نیست، فاصله ما تا مرگ از یه مو کمتره. شاید چند لحظه دیگه بیفتم و بندازن ما رو تو ماشین و قبرستون تموم شده. تکبر لازم نیست اصلا، پول داشته باشی، ثروت داشته باشی، همه والا هیچی به درد نمی‌خوره. به قول تکبر یه عزیزی میگفتش که انسان اگه یه روز فقط مراقب اعمالش باشه، یه روز مراقب نیتاش باشه، دیگه هیچ توقعی از خدا نداره که من نمیدونم بندگی تو رو کردم، من نمیدونم من فلان عبادت انجام دادم. اون از عبادتامون، اون از تمرکزمون، اون از در واقع حالمون موقع عبادات یا اعمالمون، نیتامون، واقعا ما چیزی نداریم. هر چی که هست عنایت و لطف خدا، و یعنی ما طلبی از خدا واقعا نداریم. ادامه بدیم. الان یه موضوع اومد تو ذهنم، پس شد. اول گفتم باید قطع شدیم، حالا درست میخواین یه شد. بچه یه چند تا سوال هم بپرسن بعد ادامه بریم، حالا یادتون باشه تا اینه یه کوچولو بگم در موردش، بعدا سوال بپرسیم. پس شد. ما گفتم باید نماز بخونی، بعضی وقتا بایدها و نبایدها داری، نباید این کار انجام بدی، این کار باید انجام بدی. اولین کار پس شد نماز. بعد گفتن نباید تکبر بکنی. بعد یه عادت بدی داشتیم، ما مشروب میخوردیم، عرق بالا پیسار، بی حد و حساب هم دوست داشتم این کارو. غیر مستقیم اشاره شد نباید بخوری، این کثیف‌ترین چیز روی دنیاست. چون یه سری دزدکی یکم قایم کردم تو این پاکت فریزرها، تو لباسم گذاشتم، رفتم خونه دیدم مامان خوابیده، خدا رحمتش کنه، گذاشتم توی یخچال و قایم کردم، نذاشتم ببین.
رفتم بیرون، برگشتم یه دفعه مامان از خواب پرید و خوب شده بود. گفت بیا. گفتم چیه؟ یه چیزی بهت میگم گوش به حرفم بده. گفتم خب اگه مامان اگه صرف میکنه خب گوش به حرفت میدم، اگرم نه. گفت با صد قسم خورد، به خدا خواب دیدم یکی اومد بهم گفت فرهاد کثیف‌ترین چیز دنیا رو آورده گذاشته توی یخچال قایم کرده. گفت به من نه، خوابم بودم من نمیدونستم. خودش رفت پلاستیک داره. اون این چیه؟ نباید به خاطر من شده، نباید بده. گفتم خب این دفعه رو به خاطر تو نمیخورم ولی قول بهت نمیدم. تو این زمینه 8 سال طول کشید تا من دست کشیدم. صدها خواب عجیب و غریب، مثلا خواب دیدم سیل داره میاد تو خونمون داره منفجر میشه، آب گلالود داره از همه جا میریزه رو سرمون فلان تو سر. مثلا یکی از خوابا رو کوچیک بگم، از خونه اومدم بیرون تو عالم خواب، اومدم داخل کوچه و یه دفعه دیدم هوا ابری شد و ابر سیاه و خاکستری قاطی پا. یه لحظه دیدم بارون شروع شد، اما بارون نبود، گل میبارید از آسمون تو سرم. گفتم خدایا چیکار کردم داری گل میریزی تو سرم و اینا. تو مسیرمون میخورد به حسینیه محلمون، در حال خواب دویدم رو به حسینیه و اینا، ولی تصویر خواب عوض شد، یه جنگل اومد جلوم، جنگل درخت کاج. دیدم یه کلبه چوبی هست، بارون عجیب از گل میبارید. رفتیم داخل اون کلبه چوبی، یه لحظه دیدم کلبه هم خراب شد رو سرم، اما رفت و فقط سر من بیرون بود. خب قشنگ دوباره صحنه خواب تغییر کرد، سر من راست حسینیه بود. دیدم یکی از یه آقای اومد رد شد، حالا اسمش هم میگم، حالا خدا رحمتش کنه، نمونده. اونم یکی از بزرگای هیئت اون محل بود، سید جعفر. سیدم بود. سید جعفر گفت جانم. گفتم بیا کمک کن. گفت ای به چشم. اومد الوارا و چوبا رو همه رو کنار زد و گفتش فقط یه چیزی. گفتم جانم. گفت یکی کارت داره. گفتم کجا؟ گفت نزدیک حسینیه. تا این کارو کردیم دیدیم یه آقای ایستاده پشتش با ماسینا، برگشتم سید نمونده بود. سید جعفر. خلاصه یه حالت عجیبی داشتم، رفتم اونجا مثلا یکی یه کار بدی کرده باشه بره پیش بزرگواری شرمنده است اینا. رفتیم تقریبا یه متریش ایستادیم، پشتش به من بود، تقریبا کفن پوشیده بود، لباس حالت کفنی داشت، یا این لباسایی بریم اینه که میرن حج، دو تا حوله میندازن اینا، پشتش هم شالید، موهای بلندی هم داشت. سلام علیکم. برگشت یه نگاهی به ما کرد و جون مشکلی هم بود، هیکلی، موهای بلند، ریش، یه گردنبند هم گذاشته بود، یه حالتی باشه بچه دیگه این کارا رو نکن، یه همچین حالتی اومد. 3 دفعه زد پشت سرم، پشت شونم. گفت برو یه فکری به حال خودت بکن، آقا خیلی از دستت عصبانی‌ان، آقا خیلی از دستت عصبانی‌ان. تا اینو گفت هوا از خواب پریدیم، هنوزم حواسم نبود که چیکار کردم. رفتیم شون رفتیم گفتیم یه خواب بدی دیدم، جریان اینا چیه؟ یادت نمیاد دیشب چیکار کردی؟ دوباره رفتی برده بودی. اوه این مثلا آخرین تهدیدا بود دیگه، آقا خیلی از دست عصبانی یکم، ولی بازم ادامه میدادی. مثلا یه داستان وحشتناکی داره دوباره سر همین. سریع بگم کدوم احساس میکنین به کدوم بزرگ من هیئتی بودم، هرچند شاید عقیده نداشتم ولی میرفتم هیئت، شاید حضرت امام حسین باشه، چون من میرفتم هیئت جالب. مثل همه، چون تو محیط بزرگ شده بودم، هرچند شاید عقیده آنچنانی نداشتم ولی اینطوری بود. حالا یعنی خواستم حس چی بگم. میکرد، حس کالبدیتون این بود که مثلا به امام حسین اشاره میکنن. بعد خلاصه درست. یه شب بگم چه بلایی سرم اومد. یه شب دوباره متاسفانه همش گفتم خدایا ببخشید این دفعه رو میکنم دیگه، فردا دیگه توبه، ولی این دفعه رو تو ذهنم حالا بی خیال شد نزنیم آدم. خلاصه خوردیم و همه رفتن و تو زیرزمینی که میترسیدیم اومدیم بیرون و تو حیاط من خوابیده بودم، چشم تو اون روز بعد نمید تا چشم رو هم گذاشتم دیدم تو اون زیرزمینم. یا حضرت عباس 10 تا پله میخورد تا میرفتی پای پله افتیدم پایین دوباره 14 تا پا میرفتم طالب در رو باز میکردم
بیدار میشدم، یعنی روح میرفت اونجا. برون فکنی عجیبی رو عجب دیری کردیم، خدای توبه دیگه نمیخورم، بی خیال شد. ارواح خدا. بار دوم دوباره اونجا بودم، سوم هر دفعه میپریدم بالا و در باز کردم بیدار. چهارم پنجم دیدم تو زیر زمینم یه چیز شبه همانت، البته سفید، از جنس سفید بود، تقریبا 4 متر باید قد داشت، پشت گردن منو گرفته بود رو زمین، میخواست مچالم کنه. با چه بدبختی از دستش فرار کرده. دوباره اومدم بیدار شدم، توبه غلط کردم، بس دیگه. تا 18 بار این تکرار شد. هر دفعه من میمودم تو اون تاریکی تا بلکه آدم بشه. مثلا جریان خیلی داره، حالا در آینده تعریف هم که چه جوری شد یه دفعه کنار گذاشته و چه خواب بزرگی هم دیدم. تو آسمون ماه و ستاره رو دیدم. خداوند سرنوشت تو رو تغییر داد به خاطر این کار. حالا اگر سوالی دارم من در خدمت. ببینیم یه 2 دقیقه هم استراحت بدین آقا فرهاد یه آبی هم بخوره، ببینیم دوستان اگر سوالی دارن از آقا فرهاد عزیز و بفرماین. دوستانی که سوال پرسیدن الان وقتشه. وسط صحبت دوستان لطف کنید سوال نپرسید. خب الان اگه دوستان سوالی دارن بفرمایید. پرسیدن آقا فرهاد که تا به حال فرشته‌ها رو دیدین؟ اگر دیدین کجا بوده و چی گفتن؟ و فرکانس عکس‌ها و چیزای دیگر رو متوجه میشید؟ این 2 تا سوالو فرشته ها اگر فرشته باشن اینا بله دیدیم. مثلا یکیشون مثلا واسه چشم سوم بود، مرتب صدا زنگ میومد اون شب، چی بود زنگ یا تو مغزم صدا میومد. یه دفعه چشم سوم باز شد، یه انرژی عجیبی تو مغزم، انگار تو آسمونم، تو فضا هزاران هزار ستاره میدرخشید. ما چشم سوم که باز میشه دوستان مثل یه پنجره است یا یه تلویزیون جلویت باشه. اوایلش مثل تصویر نشون میدن، فیلم میبینی، بعد میتونی وارد اون فضا بشی. چشم سوم اینم داره بعضی دقیقاً افراد. همینطور. احسن. ما از پنجره بگیم عبور کردیم رفتیم تو اون دنیا. خب تو آسمون بودم، تو اون فضای بزرگ، ستاره. البته یه بعد دیگه است، این نیست که شاید آسمون خودمون نباشه، یه بعد دیگه اینطور نشون بده. یه لایه دیگه ما است، یعنی شبیه آسمون خودمونه، مثل بعد لایه‌های دیگه هم همه چیز همینجوری مثل شبیه، خودمون آسمون دارن، زمین دارن. همه چیز شبیه این داست، ولی اگه دقت کنی فرق میکنه تو حالت چشم سوم. یه خب دیگه از تعجب نمی‌دونستم چیکار بکنم. خب کجا بریم؟ همه جا تاریک، ولی هزاران ستاره مثلا آسمون شد. از دور دیدم یه نقطه حرکت میکنه تو این همه مثلا هزار یه نقطه داشت حرکت. که بریم ببینیم این دیگه چیه. تا گفتم مثلا آدم خب با ذهنش حرکت میکنه. مثلا یه لحظه بچه آقا فرا قطع شد. آه. ادامه بفهم. ما گفتیم بریم سمت این نقطه، ببینیم چی هست. خب تو حالت پرواز رو، یعنی حالت فرق نمیکنه، همش پرواز میشه درون فکنی. به محض که بهش فکر کردم برم نقطه، اونجا ظاهر شد. این نیست که تو خودت دست پا بزنی یا پرواز کنی. با ذهن رفتیم اونجا و یه صحنه خیلی خیلی عجیبی دیدم. تقریبا 20 متر فاصله داشتیم با اون موجود. من بالاتر بودم اون تنهایی. حالت مثل ما انسان جسد نداشت، مثلا پوست و گوشت و استخون باشه، نه. نگاش کردیم انگار شیشه است، مثلا اول شفاف بود بدنش، نمیدونم متوجه نیست چجوری بگم، شیشه اونورش پیداست، اینم یه لحظه مثل شیشه اونورش کریستالا، اصلا اینطوری ولی یه اونورش نور درونی داره. جسمش این حالت بود، ولی یه خانم بود خیلی بزرگ با تمام معنا، موهاش پشت رفته بود، اما جالبش چی بود، یه بال، 2 تا بال خیلی بزرگ و قشنگ داشت. ولی چهرهش آقا ارتباط فراد مثل خانوما یا مثلا مثل شبیه بله. بین خانوم و آقا بود، درسته؟ نه خانم واقعی بود، فقط فرقش این بود بالای زیبا رو داشت، بال سفید رنگ، لباس خاصی نبود اینا.
ولی موهاش پیدا بود. این نبود دیگه بگیم موهاش هم چادر سر کرده باشه، نداشته اینا. فرشته بی‌حجاب بود. اونا تو اون دنیا قانونا فرق میکنن، تو عالم آواره اینا بعدن داشت میرقصید. ولی من این مدلی که شما میگید هستن، آره فکر میکنم حتی تو بود پنجم هم حتی یه هم چیزی باشه، فکر میکنم دیده باشم که یه خانمی بود ولی بی‌حجاب بود، خیلی برام عجیب بود. این آره که ما دیدیم خب داشت میفرمایید. میرقصید، یه حالت ریتمیک خاصی تو اون تنهایی، یه حرکت رقص قشنگی انجام میداد و یه چند دقیقه ما فقط نگاه. دلم هم نمیاد برم تنهاییشو بشکنم، مثلا وارد موضوع باشیم. یه چند دقیقه هم تو نگاه کردیم، آروم آروم عقب کشیدیم و بیخیالش شدیم. بار دوم دوباره که چشم سوم فرد شد، اما رفتم تو آسمون و اما هزاران نقطه ستاره و این بار 4 تا نقطه حرکت میکرد. 4. البته این نمیگم پشت سرم باشه، شاید یه سال بعدش این اتفاق افتاد یا 6 ماه بعدش. این نیست که دقیقا بگیم این اتفاق فردا این اتفاق، نه. بعد از یه مدتی خلاصه رفتم جلو مسیرشون، گفتیم حداقل ببینیمشون از نزدیک، یه پوزی هم بدیم خودمون رو مرتب کردیم، حتی یکی از ما مرد نمیتونه. خلاصه رفتم نزدیکشون، تقریبا 4 تا بودن. البته اینا حالت جسمی مثل ما داشتن، مثلا پوست و گوشت و استخون، ولی اون یکی نه، فرق می‌کنه. ولی خیلی خیلی بی‌نهایت قشنگ بودن اینا، بازم صاحب بال، خیلی تو حالت با خودشون میگفتن و میخندن و قهقه میزدن و اومدن تقریبا یه متری ما اصلا محلی به ما نذاشتن، نگاه هم به ما نکردن، مثلا تو دوباره برگشتن و یه مسیری دیگه میگفتن و میخندن، تو حال خودشون بودن. اینا دیدیم یه چیز خیلی عجیب‌تر، اون میتونه واقعی باشه، ملائکه واقعی باشه. چند سال پیش خیلی حالم گرفته بود، تمام مسیرها بسته، هر جا آسمون میرفتیم مسدود، سیم خاردار، یا این میمونم دنبالم میکردم میگفتم این جاسوسه اومد. حالا نمیدونم چرا میگم جاسوس، آیا پیامایی که میبینم میام تعریف میکنن یا همچی مشکلی داریم، مثلا نباید بعضی چیزا رو تعریف کرد، با راحت همه چیز رو تعریف. تو حال خودمون داشتم گریه میکردم، این چه وضعشه، پدر ما رو درآوردن این شیاطین، ناک‌اوتمون کردن، ضربه فنی شدیم، چیکار کنیم؟ تو این فکر بودیم، یه دفعه دیدم فضای آسمون نمایان شد. خب، نگاه به آسمون کردیم، دیدم عکس یه آقای تو آسمون ظاهر شد. یه کلاه نمیدونم عجیب و غریب سرش بود. صورتش هم تقریبا یه آدم 60 ساله. لبخند می‌زد. یه لحظه اتفاق عجیب، ابروی این آقا از شرق تا غرب آسمون کشیده میشد، فقط ابروش ها. چشماش تمام دنیا رو میگرفت، دوباره کوچیک میشد اندازه یه نقطه. دوباره صورتش کل آسمون رو فرا میگرفت، کل آسمون ها. تا میلیاردها کیلومتر باشه آدم که رفت تو فضای بیرون، چشمک میزد مثلا مثل یه چیزه، یه مرد بزرگ، یه بچه 5 ساله بینه بازی میکنه باش. این هم یه همچین حالتی داشت. با زبون بی زبونی میگو صبر داشته باش، همه چیز درست، یعنی این میومد تو ذهنم، صبر داشته باش درست میشه. بعد چیکار کرد؟ یه دستش آورد زیر سرم گذاشت، یکشم رو سرم. دوباره به خواب رفتیم تو حالت دیگه. صبح که بیدار شدیم یکم حالمون بهتر بود، میگفتن صبر داشته. این 2 تا نمونه که دیده بودم. خیلی جالب بود، دستتون هم درد نکنه. خواهش می‌کنم. و پرسیدن که اولین بار چطوری چشمتون باز شده بود، فهمیدین چشمتون باز شده، چه تجربه‌ای بود اولین بار؟ اولین بار رفتیم خونه دوستمون، راه نشسته بودم، ما به پشت دراز کشیده بودیم. خیلی جالب بود اینا، ولی معنیشو نفهمیدیم. خب کاملا بیدار بودم، بعضی میگن شاید خواب میبینه یا نه، ولی این نبود. نقطه‌ام ظاهر بشه توی یه لحظه هم تو دیدم، یه تصویر کوهستان ظاهر شد، یه جاده باریکه تو کوهستان. دیدم که افراد
جوان بچه این مسیر حرکت کردن، یا رو با اسب بود، با قاطر رفت آمد می‌کردن. منم اونجا بودم. بعد گفتم خب برم آسمون بالا یه چرخی بزنم. بلند شدیم 200 متر تو منطقه کوهستان اومدیم. حالا نمیدونم دیگه، بال میزنه آدم تو حالت، ولی حرکت میکنه، خیلی جالبه. یه دفعه ته یه دره دیدم یه جسد افتیده، اونی مونی اون بالا مشخص موندن. گفتم برم ببینم این کی افتیده. نزدیک شدم، یه دفعه خشکم شد. دیدم خودم هم که افتیدم در و داغون و مردم بحثم. یه تکون خوردیم و از خواب پریدیم. مثلا این خیلی 20 سال، نه 20 سال که چی، این هم مال 30 سال پیشه اینو دیدم. مثلا این آینده ما خواهد بود، چی بود اینا مثلا. جزء اون تجربیات به هر حال وحشتناکه دیگه، که آدم وقتی این اتفاق میفته تا یه هفته تو فکره. این چیزا رو هم داره دوستان، تا یه هفته تو فکره که این چی بود، این قضیه هشدار بود، واقعیت بود، آیندهم بود. و خیلی سخته بعضی واقعا چیزا انسان این اصلا چیزا رو با خودش هندل کنه. نباید زیاد بهش فکر کرد. آینده هنوز احسن، ساخته دقیقا نشده. همینا. آینده همیشه قابل تغییره، همیشه تغییر، هیچ چیز ثابت ما نداره. من 8 میلیون. بله. مریم پرسیده که چجوری روی نفس نفرت داشتید، مثلا چجوری از نفرت ها آزاد شدید. یه مثال زده مثلا، یا چیزای دیگه، حالا کلی پرسیدم. این نفرت این اواخر اینطور شدم تقریبا. میخوام بگم این 5 سال اخیر خیلی تغییر کردم. 5 سال اخیر برای خودم تعجب میکنم چرا اینطوری شده. خود به خود اصلا علاقه به خیلی چیزا دیگه صفر شده. شما یارو میلیاردر باشه برای من فرقی نمیکنه، داشته باشه نداشته باشه. بعد فکر کردیم برای چی باید کینه یکی رو با دل داشته باشی؟ هر کس کینه دیگران با دل داشته باشه خودش مریض. شما تو خواب بیداری همش با اون فکر کنید داری جنگ می‌کنی. این خواب رو جسم هم تاثیر میذاره، روح هم بیمار میشه. الکی برای خودت جنگ درست کنید درونی. اینا رو که دیدم گفتم پس همه رو میبخشیم، تمام، ما با هیچ کس خصومتی نداریم، راحت شب میخوابی و نه دشمنی و نه هیچ. حالا بعضی چیزا نمیشه گفت، بعضی چیزا علاقه صفر شده اصلا به طور معجزاتی بودی و هم مهم نیست. حالا بعدم بمیریم به خودشون. نه عمری نمیشه. سانسوری بوده. آره. بعد یه عزیز دیگه ای پرسیده که در مورد تناسخ پرسیدن. آقای افشاری گفتن به تناسخ شما اعتقاد دارید؟ تناسخ خیلی. چرا من تا فکر کنم 4 سال پیش بود نشسته بودم و اون زمان واقعا داشتم به اوج میرسیدم، برای توضیح دادم که بعدش چه اتفاقی افتاد. همینطور می‌نشستم چشم بستم بلند آیا تناسخ وجود دارد؟ هم سوالی پرسید. 1 2 3 دیدم 4 نفر ظاهر شدن. اون زمان خیلی عجیب بود. و اصلا بهش فکر نکن. این سوال نیست که تو داری می‌پرسی. اینطوری به ما گفت. من هرگز هم چیزی نیست. حتی سوال خیلی پیش پا افتیده نباید اصلا این سوال بیاد تو ذهنت. این چیزی که به ما گفت. البته با چیزای اسلامی هم وجود نداره. این نظر من. تناسخ که حالا اساتید دیگه هم، حالا مثلا استاد کاوه ایشون هم تناسخ رو رد کرده و خیلی از اساتید دیگه هم رد کردن. منم خیلی در مورد تناسخ واقعیت، ما که استاد که نیستیم، حالا خاک پای همه استاداییم، ولی تحقیقاتی که داشتم نمیتونیم به اون شکل بگیم تناسخ به اون شکل، یعنی به اون شکلی که افراد در مورد تناسخ صحبت میکنن به نظر من کاملا اشتباهه. حالا اون شکلی که توی بودا هست و گفته میشه، شاید تجربه مجدد روحی داشته باشیم، اونم خود روح درخواست بکنه. و این که مثلا طرف بیاد روحش حالا بره نمیدونم گربه بشه و نمیدونم درخت بشه و بعد حالا بیاد دوباره انسان بشه، اینا اصلا همچین چیزی به خاطر خاصیت روح انسان و ویژگی روح انسان اصلا همچین چیزی ممکن نیست. و
این حالا نظر من بود. حالا بازم اگه شما نظر دیگه تو این زمینه دارید. شاید استثنا باشه، شاید یه استثنا باشه، ولی در کل نه همین چیزی نداره. چون انسان اگر ما مسلمان‌ها اینطوری عقیده میگه یک بار میاد این دنیا، یک بارم برمیگرده، روز قیامت هم زنده میشه، تموم شده. بعد تو یه محدوده بسیار چیزی هم هستن ارواح، بسیار کنترل شده‌ان و نمی‌ذارن ما خبردار بشیم. چیکار میکنن آره چیکار اصلا نکنن. عالم من ارواح دیگه جزء یه چیز خیلی بعدهای بالایی میشه، بالا عالمهای ملکوت به بالا میشه و من اصلا چیزی نیست که دوستان کسی یه بتونه خیلی در چیزی موردش نظر بده. یه چیز خیلی تعجب میکنم. من تا یک کلمه از تو خواب از ارواح میشنیدم 6 ماه طول میکشید مثلا هی تمرکز که اگه ببینم این سوالو بپرسم. اونورم میبینم یارو یک کتاب نوشته 1000 صفحه. آره رو اومد رو ما اینطوری زندگی میکنیم، اونجا یه شهر بود نمیدونم فلان بود چیکار میکنیم فلان. من گفتم خب ما یک سوال داریم، این یارو چجوری نوشته آخر؟ اصلا اینا اجازه ندارم باید تو خوابای آگاهانه. مثلا یارو دوستم بوده گفتم سلام قربان آفرت خوی. گفتم یه سوال با کاری نداری خدا تو گفتم جون ما هر کسی به یه سوال چه خبر. گفت تازه نجات پیدا کردم میخوای دوباره منو بندازن اونجا یه همچین حالتی. یا منم خدا رحمتش کنه، خدا رحمت کنه همه اموات دوستان و بچه ها رو. بهش میگفتم چه خبر، خدا اصلا مزاحمت باشه. رنگ از روش میپرید مثل کاه سفید میشد میرفت. گفت به هیچ عنوان. کی مامانم بود. و مادرتون؟ آها. اونم خیلی خواب دیدم، اونم بعدم بهش میرسه مثلا تو یه سال شاید اگه بگم 200 بار خوابش دیدم آگاهانه، اغماض نکردم تو. مثلا یه بار بهش گفتم چه خبر، گریه میکرد میگو نگاه اتاق یه گوشه اشاره کرد گفتم چیه؟ گفت 4 نفر اومدن گفتن اگه جواب بدی میندازیم تو آتش. یه همچه تهدیدی. حالا بعدم میرسیم به اینا. حالا من اینا رو دیدم بعدش میگم خدایا چجوری اینا یک کتاب نوشتن، آیا تخیلیه این کتابا؟ نویسنده میگه من مثلا پرواز کردم رفتم دیدم یا با فلان نمیدونم. بعضی چیزا تخیلی میرسن. من فکر کنم این کتابا بعضیا آره یعنی تخیلی که نمیشه گفت. مثلا چجوری بگم، خیلی موقع برداشت های ذهنی اون آدمه یا یه سری اتفاقات توهمیشه، یا طرف با حقیقت شاید مثلا یه 10% هم حقیقت رو دیده ولی مثلا 30% هم ذهنیتش هم ساخته. و اینم آقا فراد خیلی پرسیدن، حالا من گفتم بهتون بگم اینکه گفتم برون فکنی توی حالت بیداری چطوریه. من اینو خودم میدونم چطوری میتونم توضیح بدم، حالا اگر شما اول توضیح بدید. حالت بیداری فکر کنم با چشم سوم باشه. چون یا من اینطور تجربه کردم. چون تقریبا اگه روح خارج بشه ما باید فلج خواب میشه. فلج خواب میاد سر وقتمون. ببینید و من احساس میکنم، حالا بخوام جواب این دوستمون رو بدیم، فکر میکنم بهترین حالتش این باشه که ببینید شما وقتی توی اولا که تو بیداری با چشم باز نیست، خب یعنی شما با چشمتون ببندین. خب حتما اونی که با چشم باز برون فکنی میکنه اون خیلی لول بالاییه. مثلا بهتون بگم در حد آیت الله بهجته که مثلا اینجا هم نشسته یه کالبد دیگه‌اش توی یه جای دیگه داره کنترل میکنه. خب اونا دیگه خیلی لولای بالا. اما حالا مثلا توی لول‌های ماها باید چشمو ببندیم بیداری ما، ولی یه کوچولو باید بری تو خلسه بری تا وارد برون فکنی بشی. و یه حالتی اول مثلا یه تصویری می‌بینی، بعد تصویر بزرگتر و بزرگتر میشه، یهو انگار تو خودت وارد اون تصویر میشی. اینجوری میشه، یعنی یک ذره تو حالا یه مقداری باید تو حالت خلسه باشی حتما، وگرنه اینکه با چشم باز بشه میشه ولی لول‌های خیلی بالاییه که اصلا افراد بعضی هستن مثلا 40 مثلا در مورد مولا علی علیه السلام گفتن که ایشون یک بار تو 49 نقطه دیده شد. خب چجوری تو 49 نقطه دیده شد؟ توی بیداری بوده دیگه، چون اینا میتونن کالبد همزمان کنترل کنن و تو بیداری مثلا یه جا نشسته داره با تو صحبت میکنه ولی یه قسمتی از آگاهیش تو اون کالبدشه، یه قسمتی از آگاهیش توی مثلا کالبد در واقع برزخیشه، یه قسمت از آگاهیش تو کالبد ذهنیشه، یه قسمتش توی همین کالبد فیزیکیشه. و اینا خب میتونن توی در واقع
بیداری این اتفاقات رو بیفته. ولی ماها حالا تو لولای ماها باید مثلا یه مقدار تو خلسه بریم، خواب نیستی ها، خود قشنگ صدا رو میشنوی، در واقع چجوری بگم، حس داری، میدونی الان کجای اینا، ولی برون فکنی میشه، یعنی دیگه اون تصویر چیز میشه. بعد اوایل حالا برای خود من اوایلش مثلا یه مقدار سیاه‌سفید بود این مدل برون فکنی، بعد به مرور هی رنگی‌تر و رنگی‌تر شد. برای شما موقع فراد اینجوری بود؟ یعنی اول مثلا تصویری که می‌دیدید با چشم سوم سیاه‌سفید و اینا بود، به مرور رنگی شد، یا نه از اول رنگی بود کلا؟ اولینش رو تعریف کردم بدون هیچ نشانه، یه دفعه اون منظره کوهستان و اونا رو دیدم، اون اولیش. خب، میدونم تجربیات یهویی و اتفاقی با تجربیاتی که دیگه پیوسته میشه تو انسان، دیگه جا میفته، فرق میکنه. اونی که مثلا روند پیوسته شده. یکم قطع شد تاثیر. آره خوب شد بریم. نه ایستاده اینجا. الان صدا میاد؟ الان خوب شد. الان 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 خوبه. صدای منو دارین شما؟ خب بهتر شد. من به مرور توی وجود تجربیات ماورای پیوسته‌تون عرض میکنم. اول از سیاه و سفید شروع شد یا از همون اول رنگی بود و دیگه رنگی باقی موند؟ فکر کنم همون رنگی بود، حالا دقیقا تو ذهنم نیست، خیلی برمیگرده به گذشته. کنم رنگی بود. فکر میکنم رنگی بوده. تو کل این بسیار عالی. اجازه بدید من حالا اون سوالی هم که پرسیدی، مثلا کل این برون فکنی‌هایی که انجام دادم بگیم شاید 600 تا 700 بار بگیم شده، 3 بارش ما نشسته بودیم تقریبا، اگه 2 بار یا 3 بار همون حالت چشم سوم مثلا نشسته بودم، چشم بستم، تمرکز. خیلی جالبم بود، دیدم وسط اتاقم، یعنی یه کالبد رفت وسط اتاق، خودم دیدم که نشستم. خب رفتیم تو حیاط و پرواز رو سطح اون محل میچرخیدم، هیچ کس نبود، بالا پشت بون یه آقای ایستاده بود، گفتیم بریم ببینیم کی هست. رفتیم نزدیکش، اومدیم رو پشت بون فرود اومدیم، دیدیم این آقایی که ایستاده پشتش بمونه خودم، یعنی خیلی جالب بود. یه کالبد اصلی تو اتاق، دومی پرواز، سومی هم من بودم اونجا، همون لباس، همون تیپ، همون شکل، وایساده بود به غروب خورشید یا طلوع خورشید نگاه میکرد. یه شخصیتی متفاوت‌تر از من، خیلی با فهمتر، با کلاس‌تر. چند بار این آقا رو دیدم، شکل خودمه ولی هیچی نمیگه، یعنی 100% کپی منه. چند بار تا حالا دیدم ولی نمیدونم، اینو دیدم اینطوری. بیشتر بقیه برون فکنی‌ها تو فلج خواب اتفاق افتیده، موقعی که فلج خواب میشیم و بعد او از جسمم خارج شده. همون 2 آقا مورد. فرادی عزیزی پرسیده که برای اولین بار که ناخودآگاه برون فکنی کردم، یه موجود کوتاهی دیدم که یه چادر سیاه، یه زنی بود که چادر سیاه سرش بود و بالای سرم بود و داشت به من و بدنم نگاه میکرد و من خیلی ترسیدم و من انگلیسی می برگشتم به جسمم. What was داستان چی بود؟ What was the story؟ برای من ترجمه میکنه، ترنسلیت میکنه. چی میگم؟ آقا باید دقت کرد ببینیم غیر ارگانیکا میاد بیشتر، اگر یا جنبه یکم مسخره بازی در میارن، یکم مسخره‌مون میکنن، بیشتر اونا باید باشه. حد کوتاه کوتوله. این موجودی که دیده این بنده خدا ام سوبیان هست حالا من یا ام سلیقه‌ای ندارم سبیان، که حالا چیه عربی میگم. جدیدترش، میگم عربی صحیح ترش میشه ام سبیان و هست که احتمالا این عزیزمون یه آلودگی ماورایی داره. شما حالا نمیدونم اکانت سفر لگری من چیزی نوشته. آره یه چیزی نوشته. خب بریم الباقی سوالات دوستانم ببینیم. دیگه سوالاتون رو جواب دادم عزیز، دیگه دوباره چرا می‌نویسین؟ خب پرسیدن تفاوت بین مواد مخدر و الکل در تاثیرشون بر
تجربیات ماورایی چیه؟ کلا تاثیر منفی میشه بیشتر باعث تفاوت و تاثیرشون پرسیدن چیه؟ خیلی غیر این صعود کلا میره آدم طبقات پایین با مصرف یعنی بدون که صعود کنی سقوط میکنه از نظر روحی اینا اونا میگن سر وقت آدم هرچند دیگه طبق یه عزیزی قانون پرسیده که ذکر آره درست ذکرهای 7 چاکرا میگفتین شما، ذکرهای 7 چاکرا چی بوده؟ نه اصلا ربطی به این چاکره واکره نداره این ذکر خودمون لا اله الا الله یا الله یا حی یا قیوم یا هو یا حی یا واحد مثلا من اهل تصوف هم هستم این درویش هستیم این اواخر شدیم درویش اون ذکر رو درست ذکرهای سنگینی هم بود البته الان چند سال دو سالی هم نمیرم الان یکم خسته شدم فشار غیر ارگانیک هم زیاد شد ما دیگه نرفتیم چون ذکرهای 100,000 تایی داشتیم دیگه یا حی بود یا واحد یا عزیز بود یا الله بود اینا هر کدومی که 100,000 بار میگفتیم شب بود مثلا 10,000 بار لا اله الا الله اصلا با همه اتاق میشدن پر جنی چشم که میبستن 8 تا 9 تا میمدن دور میزن یه شبش خیلی اتفاق جالبی افتاد همون ذکر میگفته ما چشم میبست دیگه تنها هم هستن با صدای بلند حالا همسایه اگه بفهمیدن دیوونه شده این یارو نصف شب داره این تو الله الله میگه لا اله قشنگ یه گروهی اومدن از اینا قد کوتاه داشتن صورتشون هم پیدا نبود دور من یعنی یه حلقه ای زدن و اونا هم مثل من داشتن ذکر میگفتن خیلی جالب بود اون یه مشتی هم اومدن مسخره میکردن یکی اومد ولی این که اومدن جلو اون نیم دایره مثل من همون ذکر رو میگفت خیلی جالب بود موقع نماز شب هم چیزی رو ندیدین تا حالا؟ به نماز شب مثلا علاقه دارین شما؟ بعضی وقتا آره خیلی تاثیرگذار هستی نصفهای شب که همه مردم خوابن تو بلند شی خدا رو عبادت کنی بسیار عالی است اینجور مواد فوق‌العاده حالا تجربیات آدم که نماز بخونه چه اتفاقی بیفته شاید بعدش بیفته ولی آدم نماز بخونه باید فکرش پیش خداوند باشه ولی بعدش شاید حالا چیزای خوبم ببینه نماز بعد به تمام معنا نماز بخونیم از وقتی گفتیم الله اکبر تا سلام دادیم و تا شهادت خوندیم باید تو نماز باشه متاسفانه سری نماز حرفا رو خوندن بزن میگن خودش داره تعریف کن. جان بله میفرمایید. بعضی یه چیزا رو آدم نمیتونه بگه این موقع مثلا میگن دارم من خودش تعریف میکنه آدم میدونم چی میگه. و تو بله عمرم میفرمایید. یه نماز خوندم به دلم نشسته یکیش اونم 2 رکعت نماز که واقعا نماز خوندم یعنی از گفتیم الله اکبر همش تو نماز بودیم تا تشهد خوندیم که تموم شد دوره اینم یک مدیتیشن عالی اگر دوستان بتونن این بهترین مدیتیشن است که تو نماز باشی فکر نره جایی دیگه فقط با خالق هم یه عزیز در مورد چشم برزخی پرسیده اتفاقا یکی از تجربه گرای عزیز یه وایسی تو این زمینه فرستاده حالا ویدیوشو میذارم تا یه فکر میکنم تا چند روز دیگه که ایشون چشم برزخیش باز شد و تو سن کم و به خاطر تهذیب نفس قدرتمندی که داشت و موارد دیگه حالا انشالله ویدیوشو تو چند روز آینده میذارم که یکی از دوستان عزیز که آقا سیدی هم هست اتفاقا حالا حتما ویدیوشو میذارم که ملاحظه بفرمایید در مورد چشم برزخی اون عزیزی که سوال پرسیده منتظر اون ویدیو باشم. آقا فراد شما چشم برزخی دارید ندارید؟ به نظر من تجربه‌ای داشتید تو این زمینه؟ همش یکیه حالا شاید یکی بگه نه فرق آه. میکنه به نظر من یکیه چشم
چاکرای شیشم باشه، چشم سر باشه، چشم دل باشه، ولی مهم اینه اون شخص چقدر مثلا انسان خوبی باشه تا اون پرده‌های حجاب برکنه. اون موضوع هستش. شاید یکی بتونه تحمل کنه بعضی صحنه‌ها رو، یکی نتونه. مثلا صحنه عذاب دادن یه مشتی رو من دیدم. مثلا اون حالت منو بردن یه جایی تو کویر بود. قشنگ یادم میاد خیلی گرم بود، وحشتناک گرما تو کویر خیلی گرم. صدای جیغ و شیون میشنیدم. همینطور میدویدیم این ور دنبال صدا چه خبره، بالای یه تپه مثلا پایینش 50-60 متر من دور بودم. دیدم تقریبا میشد 100 تا زن و مرد لخت و لخت کردن تو بیابون با قول و زنجیر همه بسته بودن. یه موجودات عجیبی از پشت سرشون روبرو ندیدم. هیکلایی که مثل خرسای گریزلی حساب کن، یا همچین هیکلایی کمربند هم بستن، این شلاقه چرمی هم دستشون بود. حالا نظرم کی بازن اینا رو میزدن این زن و مردان. هیچ لباسی هم به تنشون نبود، تو بیابون همه رو ردیف کردن با قول و زنجیر. ایستادن هم توش نبود. تا اون صحنه که من میدم مرتب نیست. اونا هم نعره میکشتن با آسان. یه صحنه اینطوری دیدم تهدیدآمیز بود. اگه پسر خوبی نشی میفرستونت اینجا. یه چیزی ما نمیتونیم باید توی عموم در این موارد سیاسی صحبت نبودم. کرد. همه حقایق رو میدونن، هر کسی هم که در واقع خود واقعا حقایق رو بدونه میدونه دیگه. نمیشه واقعا توی اینجور موارد در عموم صحبت کرد. در مورد تفاوت اعتیاد و اثراتش هم صحبت کردیم عزیز. سوالتون رو جواب دادم. و یه ذکر خاصی گفتن، بهترین ذکری که شما گفتید به نظرتون چه ذکری بیشتری انرژی رو داشته، بیشترین اثر رو داشته؟ اواخر همیشه تو خوابم این سر زبونم هست، یا حی یا قیوم. این یه حالت خاصی رو هست. چون این اواخر میگم که با چشم هم میذاشتم شیاطین میدیدم. مثل این اواخر هم دیگه ترس آنچنانی نداشتم مثلا قبل، مثل 3 سال پیش. آخرین خواب بگم و دیگه رو ببینیم، چون بعدها بهش میرسیم. اصلا که یک گردن کلفتی شدیم تو عالم اونا. یه حساب کتابایی میکنم، چون یادم میاد اینا یه گروه زیادی بودن، چطور هیئت برمی‌دارن تو محرم عمل لباسی‌ها، یه گروهی بزرگی داشتن میومدن، درست. یه مجسمه عجیب و غریبی اما جلوشون حمل میکردن. مثلا مجسمه حالت انسانی نداشت، مثل حیوانات درست کرده باشن. اومدن با همون ذکر یا الله یا حی یا قیوم. یکیشون اومد رد شه، با یه مشت زدیم توی سینه‌اش، اینا باهاتون 20 متر پرت شد رفت اومد. اونا همه استاپ کردن. بعدش 7-8 تا اومدن به شکل قیافه‌های دوستام، حسن و تقی و نقی و اینا، که ما رو یه جوری کنترل کنن. از خواب بیدار ببینیم. یه عجیب. این اواخر هم این چیز رو دیدیم. این شیطان بزرگ چی اسمشه؟ آخر زمان میاد. دجال. دجال. اونم یه تجربه داریم برامون. تقریبا 5-6 ماه پیش تعریف کنیم بعد نیست. تو عالم خواب، البته این خواب تو اتاق نشسته بودم اینا، یکی به شکل یکی از داداشام یه تلویزیون 50 اینچ تو اتاق رفت تو داخل تلویزیون. صحنه که دیدم یه دفعه یه نور قرمز شدیدی از تو تلویزیون پخش شد. عکس یه بزم ظاهر شد، یه بز خیلی ترسناک. ما همینطور نشسته بودیم، نور خیلی قوی بود، نور قرمز شدید. عکس بز ظاهر شد، یه صدای نهره اومد. اینطوری گفت منم قاتل امام زمان، یا همچی با هیبتی. تو اینو گفت خیلی بهم به حرف خورد. همین عمرم اینقدر بهم بر نخوردم، مثلا فحش دادم فلان. گفتم من محافظ امام زمان هستم، هرگز تا من باشم همچین اتفاق نمیفته. شروع کرد. منم
الله بزرگ، منم خالق کون و مکان. خیلی قشنگ ریتمیک خیلی حرف می‌زد. تعریف از خودش می‌کرد، من خالقم، همه چیز دست منه. خیلی عادی من نشستم گفتم تو هیچی نیستی، تو خودت خالق، خدا تو رو خلق کرده، اومدی منو سر کار بذاری. قطع شد آقا فرهاد عزیز. درست. یه آخرین لحظه حرفم قطع شد. گفتم خودت، خداوند تو رو خلق کرده، تو که اومدی منو سر کار بذاری. نه عزیز، اینجا نمیتونی. اصلا من همین حالشون گفتم رو میگیری تازه میفهمن نه تو میترسی نه عددی آه، هن، نه کاری تا میتونن بکنن، فقط تا اینو میتونن گفت بترسونن و درد آدم ترسون میخورن فقط. تا اینو گفتم یه دفعه دیدم دو تا دست از پشت اومد ما رو قفل کرد. ای بابا، دوباره این قوی تر شد تا ما رو گرفتن. بعدش یه چیزی مثل عروسک بود از زیر اون تلویزیون افتید پایین و اومد سمت ما که ما رو نوک بزنه، یه همچه حالتی. من یکم میترسیدم، توالت فوتش میکردم میرفت عقب، دوباره از اون ور دور میزد، دوباره نمیتونستم دستم رو رها کنم. یه لحظه از پنجره یه نور خیلی قشنگ اومد داخل، نور سفید رنگ عجیب، حائل بین من و اون نور قرمز. تا اومد دست من باز شد، اون عروسکه اومد جلو، گرفتم خوردش کردم، اونطوری فوتم بهش کردیم. تلویزیون مثلا میگیم نعره میکشید. وقتی نور سفید اومد اون آهسته آهسته صداش کم شد، من خالقم، من فلانم فلان فلان فلان، تا صدا در نطفه قطع شد وقتی نور سفید اون اومد. موقع مثلا به امام زمان مثلا باور داشتین یا فقط بهش ارادت داشتید؟ این جدیده، این مثلا این این خانم مال جدیده؟ این جدیده. چون یعنی به امام ذکرها زمان الان شما باورمند شدین؟ خیلی وقت داره. آها، بسیار عالی، بسیار عالی. با اینکه ما مثلا آفر توی چون مذهب دیگه هستن ولی چون امام نه زمان رو بهش باورمند چون شدن. چون بعضی چیزا رو چیزی که درک کردم دیدم همه چیز با ذکر کردن نیست. مثلا میگن اگه ذکر بگی خیلی مقرب میشی، بعد فهمیدم نه، همش با ذکر نیست، با محبت هم هست. یکی یه محبت خاطی حالا داشته آقا فرهاد باشه. عزیز، دقیقا همینطوره. شما حتی چون حالا به صوفی هم علاقه دارید، حالا هرچند من خیلی صوفیه رو خیلی اعتقاد ندارم، خیلی قبولش ندارم، ولی تو درست. صوفی هم شما وقتی مثلا میخوای پیش بری میگه همه چی نمیدونم به قطبته، همه چی به یه آدمیه، یه فلانیه، در واقع اون واسطه یه فیض توه. در صورتی که خب تو شیعه داریم با همینو میگین دیگه، داریم میگیم مثلا ما امام واسطه فیض الهیه. و جالبه مثلا تصور شد اینجوری اعتقاد نداشته باشه، ولی وقتی که کار میرسه به اوج معنوی میخواد بگیره یه انسان، میگه باید بری سمت واسطه فیض، استاد داشته باشی، باید یه قطب داشته باشی. و جالبیش این بود که برای اینکه توی شیعه ما از اول مثلا همین قطب بود، همین اون انسان کامل رو داریم که میتونیم باش متوسل بشیم، میتونیم نور دریافت کنیم. و خیلی حالا خود من چون اینجا دیگه بحث تعریف نیست، اسم امام زمان میاد، اسم دیگه اصلا حس اون نور، حس اون انرژی من چند بار شما چی آقا فراد این از بله بله مثلا این من حس واسطت خیلی جالب بود. کمک‌های خوبی بهم کردن تو پشتیبانی بگیم، موقعی که احتیاج داشتم کمک شده. داستانا داریم با این مسائل. همین تو تصوف البته همه این فرقا فرق کنم، بعضی هست مثلا زیاد اعتقاد به شریعت ندارن، میگن اون چیزی نیست، اینو باید بچسبه، حالا کار نداره. اونا که این دیگه که اصلا ما کلا داریم، انحرافی ان. بله. این که ما داریم، که من معلم دارم تا یه حدی میتونم کمکت بکنم. مثلا یه معلم بزرگتر هست تو عالم رو، میرم تحویل اون میره بالاتر بالاتر تا میرسی به استاد اعظم آقا حضرت امیرالمومنین. اینطوری تسلسل تو عالم روح. ما مثلا خواب میبینی یا چیز، میگه ما تو این حد دیگه من نمیتونم مثلا تو جلوتر صوفی ها برم. اینجوری پیش خودشون میگن که مثلا اینجوری پیش میره. درست درست. چون استاد اعظم بعد اون درسته، مولا علی علیه السلام برگرد. بله خب تا حالا مثلا شده فریب یه موجودی رو بخورید خودشون نورانی جلوه بده؟ چون اینو میدونم
ب قطعا براتون اتفاق افتاده، یعنی محال میدونم اتفاق نیفتاده باشه. فریبی موجودی بخورید که خودشو نورانی جلوه بده، بعد بفهمید که نه اینجوری بوده. نه نتونستن اینطوری مخ ما بزنن. حالا میگم که یکی چجوری باشه، قبلا تو مسیر باشه همه چیز رو میدونه. کیا گول میخورن اینه که از بچگی فرستادنش تو مسجد و این ور شده، یه دفعه می‌بینی یه جنایت بزرگی مرتکب میشه، این که بابا مسجد میره فلان میکرد. ولی یکی مثلا بگیم یه خلافکار نمیشه عمرن دیگه خلافکار رو کلا سرش گذاشت، چون همه دورها رو دیده. این مثلا اگه برگرده انسان خوب باشه، به قول معروف 1000 تا اندازه 10,000 مسلمانای دیگه ارزش اعتبار پیدا، چون همه مسیرهای بد رو میشناسه. حالا وقتی خوب شده به تمام معنا خوب شده، دیگه نمیشه کلا سرش گذاشت یا فریبش. ببین مسائل اصلا یکم دور هستش. ما این اواخر دوباره برون‌فکنی کردیم، اینا رفتم تو آسمون، تو ابرا پرواز میکردیم این ور اونور. یه دفعه دیدم یه آقایی نشسته، دو زانو دستش همینطوری، لباس سبز، یه پارچه سفید هم روش بودش، مثل عکسای از مال امام و اینا نشون میدن. اومدیم و داشتم رد میشدم، یه الهامی یه پیامی اومد. اول فکر کردم آدم خوبان، بعد اینطوری گفتن مثلا این نبود حرف بزنه، ولی این گفت هر چه بخواهی بهت میدی، پول، ثروت، منصب و جایگاه. حالا پشتش آدم هیچ وقت چیزی مفتی به کسی نمیدن، هیچ جای دنیا پول و ثروت و اینا. اگه بگی بله خب میگه این کارو انجام بده بعد ما اینا بده. تو نه، من پول و ثروت اینا نمیخوام، اگه میتونی علم و دانش به من بده. خدا حافظ. اصلا توقف هم نکردم، مثلا حتی بخواد شکی چیزی را بده ببخشید. یه همچین حالتی داشت که بخوان فریب بدن. نه دیگه، البته خداوند پشت و پناه همه هست، ولی یکی از اینه که گفتی یه مثال میارم. یکی از بزرگای تصوف روی صبح بود، دیدم نشستن وضو بگیرم، دیدم آسمون اصلا نورانی شد. گفت از آسمون نگاه اومد، ای فلانی من خدای بزرگ هستم، تو بنده برگزیده ما هستی، از این به بعد دیگه احتیاج نیست تو عبادت کنی، نماز بخونی، تو همه چیزت بخشیده شد، تو بزرگ شدی. میگه یه همچین خواب عجب. توی منبع نور عظیمی بود، خود این حرفا پیامبر رو تا میزد. آخرین لحظه عبادت میکرد. بعد گفت قشنگ که حرفش تموم شد، گفتم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ما انسان تا ابد باید، اصلا خدا میگه جن انس رو خلق کردم که برای عبادت منو عبادت کنه. مثلا یه همچین حالتی هم هست، مثلا بیاد فریب بده. یا یکی از دوستان میگه رفتم تو آسمون، یه تخت گذاشته بودن، یه پیرمرد خوشگل نورانی ریشای سفید، یه عصا دستش بود. رفتم جلو، گفتم فکر کردم آدم خوبیه، تا رفتم جلو سلام علیکم، یه چوب رو محکم کوبید تو سرم با عصا. بعد دیدیم یه چیزی مثل هیولا داره من، ولی هست مثلا مثل خوب نشون میدن فلان، میگه یه چیزی عصا محکم کوبید. نشون میداد، نورانی نشون میداد خودشو. بعد خب همیشه اینطوره، دقیقا همین یه بود که گفتم. چهره مثلا گرگ در لباس میش، یه همچین حالت خودشون رو مخفی میکنن. بعد وقتا اشاره کردی برای فریب، شاید بعضی ها فریب بخور، تازه کارا. م. درست درست. بزرگترین آرزو دنیایی نیست، مربوط به اون. بزرگترین آرزوم چیه؟ همیشه تکرار کنم تا خدایا قبل از اینکه بمیرم باید یه بار اونجا رو ببینم، عالم و برزخ. هنوز تو اون موندی. تصویر تو قد شد ظاهرا. نه اوکی. شما خوبه. یکم قد و وصل میشه. خوب شده؟ الان خوبه. یه آرزوم بود، به ارواح هم همین گفتم قبل اینکه مردنم فرا برسه یه بار اونجا رو ببینم برگردم.
این بزرگترین آرزو. چند باری هم بزرگترین خواب آرزوتون دیدم، چند باری هم خواب قطعا دیگه دیدم. شخصیتی مثل شما دیگه آرزوش دنیوی فکر نمی‌کنم باشه. بله بله. تو یکی از آه. بزرگترین‌ها رفتم، ماه رمضان بود اتفاقا، از مسجد برگشتیم، حالا نمیدونم ساعت چند بود اینا، اومدیم خونه نماز خوندیم و غذا خوردیم و خوابیدیم. شب احیام بود، داره دقیقا یادمه. تا سر رو گذاشتیم رو بالش، دوباره فلج و خواب و اون فرایند و روح خارج. اومدیم تو حیاط، گفتم خب چیکار کنم، کجا برم؟ گفتم خب میرم مسجد ببینیم اونجا حالتش چجوری میشه، تغییر کرده نکرده. حرکت کردیم بس توی اون مسجد هم خیلی دور نبود، همین 200 متر، تو 2 تا کوچه 3 تا کوچه میرفتیم میرسیم. اما یه دفعه دیدم تصویر تغییر کرد، ما تو عالم دیگه بودیم. وقتی رفتم سر کوچه دیدم ای بابا یه جنگل سر راه هم هستش، جنگل انبوه، البته سفید پوش شده بود، انگار بفر زیادی اومده بود، جنگل سفید خیلی قشنگ. بلا فاصله بلند شدیم تو آسمون و اوج گرفتیم روی جنگل پرواز میکردیم. روی یکی از درخت‌ها فرود اومدیم. نگاه کردم، هر چی دقت کردم ماده سفید رنگ مثل کریستال ریز براق، یه مشت گرفتیم تو دست، این سردی احساس نکردم. با برف ما هم نمیخورد ولی یه سفیدی قشنگی داشت، کل این جنگل پوشیده بود. وقتی میوردم جلو یه نور خاصی میداشت، دونه های ریزش، اون ماده حالا هرچی بود، برف نبود. خلاصه اونو بیخیال شدیم، گفتیم بریم مسجد. خب نزدیک 20 متری رسیدیم، همون مسجد بود ولی در ابعاد 3 برابر بزرگتر یا 4 برابر بزرگتر. دیدم خیلی شلوغه، تو همه ملت رفتن، الان نباید کسی اینجا باشه. وارد شدم، خیلی شلوغ بود. 2 تا پیرمرد بودن، همون لباس کردی هم پوشیدن، این جدید بود، تقریبا 8 سال پیش میخوابیدم. تا رفتم تو، یه نگام کرد و لهجه کردی حرف زد، گفت خوش آمدی. سلام کردیم، نه خوش آمدید، نه تو خیلی از ما خواستی ببریمت ببینی و برگردی، ولی تو هنوز کامل نشدی. گفت 50% مسیر رو رفتی تکامل، برو اون 50 دیگر هم کاملش کن، بعد ما میبریمت، برو اونجا رو ببین و برگرد. این مربوط به 10 سال پیش بود. اونم یه جالبه. تجربه اینطوری بود. پرسیدن که اگه الان بخواد یه نفر مسیر رو شروع کنه، به نظر شما باید چطور شروع کنین؟ آقای سینا پرسیدم. و اول باید مثلا چاکراهاشو پاکسازی کنه یا باید مثلا تهذیب نفس کنه، چیکار کنه؟ حالا شما نظرتون رو بگید. اول باید، حالا اینطوری بگیم، چاکره ماکره اینا رو بدش، خودمون رو درست کنیم، کار بد انجام نمیدیم، اینو انجام نمیدیم، رو معنویات کار. اول معنویات، اگه اونو درست انجام بدیم اتوماتیکی اینا رو پیدا میکنه، این نیروها رو میگی. مثلا قدیم مثلا فقط نماز قرآن خون بود ولی پرواز رو هم داشت، اصلا نمیدونست مدیتیشن چیه. چون آدم وقتی خودش درست کنه، کامل کنه، اصلا اینا یه وسیله جزئی میشه. بریم فکر بریم یه وسیله است، یه ابزاریه ما میریم، ولی اگر اون معنویات رو بگیره احتیاجی نیست. اول باید پاکسازی کنه خودش. اصلا معنویات قوی، حالا من بخوام به آقا سینا رو بهتر راهنمایی کنم، ببین سینا جان، معنویات قوی شما وقتی مثلا ذکر زیاد یا مثلا نماز زیاد، توجه زیاد به خداوند، اینا وقتی چاکرا در واقع اون نیرو، اون انرژی وارد میشه، ناخودآگاه پاکسازی میشه. متوجهی؟ حالا اگر شما جداگانه روی چاکراها کار کنی، مسیر برات سریعتر و راحت‌تر میشه. یا پاکسازی چاکراها ناخودآگاه کمک میکنه که یک سری اخلاقیاتت راحت‌تر تغییر پیدا بکنه. ولی خب مثلا خیلی از اساتید و بزرگان دینی ما یا بزرگان عرفا و میت انجام نمیدادن، معمولا مثلا معنویاتشون کار میکردن و ناخودآگاه اون انرژی ها و اون پاکسازی ها براشون اتفاق میفت. متوجهید؟ و خب حالا کسی اگه دو سمت بره، خب خیلی سریعتر به نتیجه میرسه. اینه، وگرنه باز هم اصلش همون معنویات اون آدمه. اصل این مسیر اینه که ببینید دوستان،
هدف این نیست که ما مثلا برون فکنی کنیم بریم مثلا کشورهای دیگر رو ببینیم، حالا مثلا یه مسافرت رایگان رفته باشیم. نه، هدف اینه که ما اون رشد روحی برامون اتفاق بیفته. هدف اینه که اون تجربه‌ها اتفاق بیفته. هدف اینه که ما در نهایت بفهمیم که این دنیا فقط اینجایی که ما هستیم نیست، خیلی لایه‌های دیگه هست، خیلی جهان‌های دیگه هست، خیلی موجودات دیگه هستن. عظمت خداوند رو درک کنیم، عظمت هستی، عظمت وجودمون، حقیقت وجودمون، معنای وجودمون و هدف این خلقت و خیلی مسائل دیگه که باید روحمون یاد بگیره تا رشد کنیم و اونها رو بخوایم درک بکنیم. حالا در کنارش هم آره ممکنه تجربات قشنگ، برون‌فکنی‌های جالب، دیدار با یه سری موجودات جالب، اینا هم اتفاق میفته، ولی اینا حواست باشه هدف نیست. متوجهید عزیز؟ این خیلی مهمه. و الان بزرگترین ترستون چیه آقا فراد؟ فکر نکنم ترس آنچنانی باشه. از چه نظر اگر مثلا ترس باشه؟ از چه نظر؟ دنیایی، معنوی؟ یعنی شما خب خیلی تو سالیان زیاد بودید، الان مثلا ببینید چه ترسی برای شما یه آدمی حالا مثلا توی این سن شاید داشته باشه. اگر انسان ایمانش قوی باشه و خدا باشه از هیچی نمیترسه، نه مادی نه احسن. معنوی، هیچ. دنیا متلاشی باشه ولی یارو فرقی نمیکنه، همه مشیت الهی میشه، تسلیم آدم تسلیم میشه، هیچ مشکلی نیست وقتی آدم با خدا باشه. نه غم و غصه میخوره یا جنگ میشه نمیشه، براش مفهومی نداره، فقط شاهد رو میبینی، باید ببینی و تماشا کنی. البته اگه 100% باشه، ولی اگر اون 100% نباشه باز اما غصه های دنیا و ترس از عالم ناشناخته و اینا میاد سر وقت داره. درسته. خب من تشکر میکنم از شما آقا فراد. حالا فکر میکنم برای امشب دیگه بس باشه، شما هم خسته شدین، دوستان عزیزی هم که همراهمون بودن. حالا سعی کردیم سوالاتتون رو بپرسیم، حالا انشالله دوستان طولانی که هم سوال شد، دارن مثلا میتونن. آره طولانی هم شد. 1 دوستانی که ساعت و حالا تمام سوال نشد. دارن، آره سوالات خیلی زیاده، یعنی اصلا تموم نمیشه. خلاصه سعی میکنیم که انشالله حالا تو جلسه بعدی اگر فرصت شد و قسمت بود انشالله در خدمت آقا فراد باشیم و بازم از تجربیات و کلام خوبشون استفاده ببریم. یه نکته تو ذهنم انشالله هست که یادم نرفته رو بگم. بفرمایید. خیلی از این بعضی از جوونا مثلا خیلی پیام میدن من میخوام برم برون فکنی انجام بدم این ور. میگم نیتت چیه؟ اول میپرسم برای چی میخوای یاد بگیری؟ میفهمم میخواد بره مثلا عشقشو ببینه، بره پیش عشقش برون فکنی. اشتباه عزیز من خب نمیشه که این تو اگرم باشه احساس کنه اصلا از ترس طرف خودشو کثیف میکنه، تو روح باشی بری سر وقت عشق. اولا به هیچ عنوان نباید همچین طرز فکری داشته باشیم، برون فکنی یا بریم دنبال گنج باشیم، اینا خیال راهی هستش، یا از اون راه بخوایم مثلا با پول بریم. برون فکنی معنویات اصلا از پول یه ضرب در توش میزنه. مطمئنم باشید بخواید برید موفق نمیشید، چون من همه رو تست کردم و همه این مسیرها اینا رو تست کردم. بعض وقتا خطا میکردم، مثلا میخواستم برم این زندگی خصوصی رو یه نگاه بندازی، اکثر اوقات به من یه مه عجیبی میومد جلوم، یه دفعه در نزدیک خونه یارو برم داخل اینا یه مه سفید رنگ میومد، اصلا هیچی دیده نمیشه، دور تا دور رو میگیره. چند بارم درست. یه سگ سیاه مثل آلفا هست، اون بهم حمله ور میشد وقتی جاهای ممنوعه میخواستم برم، یه همچیزی اتفاقا میومد سگی برای منم خیلی اتفاق افتاده. جاهای ممنوعه یا میخوام بگم نباید دنبال اون مسائل دنیوی باشید از اینا. یه دستتون در چیزی نکنه، ایشالله خواهش که می‌کنم. سلامت قربان باشید. برم. ممنون از همه دوستان. ایشالله اگر عمری بود و فرصت بود ایشالله
در خدمت انشالله آقا فرهاد عزیز هستیم و انشالله. در خدمتشون هستیم. انشالله که سلامت باشید. خیلی یه متشکرم آقا فرهاد. فقط یه نکته دیگه، این دوستان خیلی سوال خواهش می‌کنم. پرسیدن از دیروز تا حالا، کلی سوال، من نمیتونم همه رو یکی یکی جواب بدم. اگر چیز باشه حالا من خودم یه لایو پاسخ سوالاتون فقط پاسخ بدم بهش میگم، لایو میزنم بیاد اونجا، یکی یکی خیلی سخته، 50 نفر 100 نفر سوال. چرا اینم از اولش چطور میتونیم برو فکری کنیم، باید 5 ساعت باید توضیح بده، این کارو بکن این کارو بکن. درسته. آره اگر کسایی که علاقه دارن حتما اگر آقا جواب فرهادو ندادم توی از این یوتیوب هم کار هستن دیگه. بله. انشالله دیگه، که انشالله که همه کانالشون هم موفق راه باشیم. نورن. بله. راه سلامت نور. باشید. خیلی ممنون از صحبت‌های خوبتون. انشالله که سلامت باشید و انشالله که خداوند توفیقات شما رو بیشتر و بیشتر کنه همیشه انشالله. برای ما و همه عزیزانی که این لایو رو دیدن و خواهند دیدن دعا کنید و انشالله که خداوند از همه ما رو بگیره و به قول معروف یه دعایی هست که میگه خدایا کاری کن که ما تو رو بخوایم، تو رو دوست داشته باشیم و یه نکته انشالله کوچیک در نهایت یه نکته کوچیک ظریف بگم و ختم جلسه. دوستان بزرگترین ذکر ما بعد از اون صلوات فرستادنه، با یکی از بزرگترین ذکرها هست. اینو از دست ندید. من برون فکنی کردم، رفتم تو آسمون، اون موضوع اومد پیش، سیم خاردار بزرگی کشیده بودن، نمیذاشتن عبور کنیم یا مه می اومد، ولی صدای صلوات فرستادن میشنیدم تو آسمون. دنبال این صدا اومد تا نزدیک اون گروه شدم. یه دفعه دیدم تقریبا 15 تا 20 تا جوان بودن، نشسته بودن دور هم، همه با هم صلوات می‌فرستادن. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. منم تقریبا از پشت سیم داشتم نگاهشون می‌کردم. تا میتونید صلوات بفرستید، چیزای خوب می‌بینید. تمام. انشالله. سلامت باشید. انشالله که موفق باشید و شبتون هم بخیر باشه. خدا نگهدارتون. قربان خدا شما. خداحافظ شما نگهدار. فرهاد عزیز. قربان شما. خداحافظ. خوشحال شدم. فدای شما همچنین. سلامت باشید.